دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. از این مرد و از کل خانواده‌اش، حتی از خانواده و اصلا نسبی که خودم هم بهشون متعلق بودم، بیزار بودم. من مهرداد و دوست نداشتم، اما دلم هم نمیخواست سرم هوو بیاد. اونم به دلیل اینکه من آبستن نمیشدم. هنوز 1 سال نبود ازدواج کرده بودم. نمیدونستم این طایفه چی از جون من میخوان. تو ذهنم کلی خط و نشون برای خان کشیدم و با خودم میگفتم اصلا فدای سرم، میرم و دیگه بر نمیگردم. اگه برم و بر نگردم دیگه کاری از دستشون بر نمیاد. اما ادامه حرفای فرهاد خان مثل آواری روی سرم خراب شد. نزدیکم اومد و با انگشت اشاره به حالت تهدید بهم گفت ولی وای به حالت عروس، اگه بری و بر نگردی. اون وقت هرچی آدم توی عمارت و روستا دارم جمع میکنم و همراه تفنگ دارم و آژان میام دنبال دم در عمارت پدرت. اون وقت با عزت و احترام برات نمیگردونم، با بی‌آبرویی برات میگردونم. به همه میگم منزل شوهرت رو بی اذن و اجازه ترک کردی به قصد فرار. حواستو خوب جمع کن که اگه بر نگردی واسه خودت و خانوادت بد میشه. ما رسم متارکه و فرار و جا زدن نداریم خانزاده. آبروی خودت و پدرتو در خطر ننداز. قلبم از حرکت داشت میستاد. این دیگه چه آدم پست و حقیری بود. اصلا خود شیطان بود. از پسرش و زنش بی‌رحم‌تر. داشت تهدیدم میکرد و در لفافه هم قرض پدرم و یادآوری بهم میکرد. درسته که نمیدونست من از همه اینا با خبرم، اما بالاخره میدونست که حرفاشو به گوش پدرم ممکنه برسونم. خودمو خیلی حفظ کردم که چیزی نگم. بعد از کمی سکوت اجازه مرخصی داد. در حالی که از اتاق بیرون میرفتم پدرمو دیدم که سوالی به من نگاه میکنه. لبخندی زدم و سرمو به نشونه این که چیزی نیست تکون دادم و پدرم داخل اتاق رفت. میخواستم برم اما پشیمون شدم و ترجیح دادم صبر کنم. ببینم بین اون دوتا چی میگذره. از طرفی هم کمی نگران حال پدرم بودم که نکنه دوباره بد بشه. در حالی که حواسم بود کسی منو نبینه گوشمو به در نزدیک کردم. صداشون ضعیف بود اما میشنیدم که فرهاد خان به پدرم میگفت مدتی ببرش تا مادرش رو ببینه. ما همینجا در تدارک آوردن همسر جدید مهردادیم. نمیخوام تا زمانی که عروس جدید کاملا مستقر نشده دخترت برگرده. حوصله دعوا مرافعه 2 تا عروسو ندارم. این زن که بیاد یه مدت بعد که بچه دار بشه بچه‌شو میدیم مروارید بزرگ کنه. خودشو هم میفرستیم بره. داشتم به این فکر میکردم که یه آدم چقدر میتونه پست و در عین حال حقیر باشه. به خاطر بچه میخواست هم منو بدبخت کنه و هم یه دختر دیگه رو. اون وقت چطور دلش میومد مادری رو از بچهش دور کنه. و تو همین فکر را بودم که شنیدم فرهاد خان گفت فقط صاحب مراقب باش که برش گردونی سر موقع وگرنه بد میبینی. دیگه اون وقت من سر قول و قرارم با تو نمیمونم. به خاک سیاه میشینی و رازت هم برملا میشه. من به فکرتم پسرم، وگرنه قصد نداشتم مرواریدو بفرستم دیدار مادرش. اما خب قوم و خویشی به خاطر همین کوتاه اومدم. با شنیدن صدای پا توی راه رو گوشمو از اتاق فرهاد خان گرفتم و از ترس اینکه دیده بشم و باز شهری درست بشه به طرف اتاق خودم رفتم. تو مسیر به این فکر می‌کردم که چقدر بدبخت بودم که به این روز افتاده بودم. حتی از دست پدرم هم کاری بر نمی‌اومد. از برادرام هم که نمیتونستم کمک بگیرم. چون وقتی پدرم این حال و روزش بود اونا می‌خواستن چی کار کنن. تا زمانی که پدرم دست فرهاد خان نقطه ضعف داشت باید آرزوی رهایی از چنگال این خانواده رو به گور می‌بردم. با همین افکار داشتم به اتاقم می‌رفتم که خسرو رو روبروم دیدم. از این دیدار ناگهانی جا خوردم. خسرو نگاهی به دور و برش انداخت و گفت چرا به حرفام گوش نمیدی مروارید؟ الان بهترین موقع است. بهترین زمان که بری به پدرت همه چیزو بگی. منم پشت در میام. خوشبختت میکنم. بهت قول میدم مروارید. مهرداد لیاقت تو رو نداره. نیشخندی زدم و یاد حرف رودابه افتادم و حرفشو به زبون آوردم و گفتم عموزاده، بخت مثل رخت نیست که هر وقت خواستی عوضش کنی. خسرو مات و مبهوت من نگاه کرد و با تعجب گفت یعنی تو به این بختت راضی هستی؟ اشک توی چشمام حلقه بست و گفتم من راضی نیستم زندگی یه زن دیگر رو خراب کنم. و بعد بدون اینکه حرفی بزنم از کنارش رد شدم و رفتم. اما هنوز تو اتاق نرسیده بودم که در باز شد و مهرداد به داخل اومد. لبخند کریهی زد و گفت شنیدم که میخوای بری عمارت آقات. بعدم بلند بلند خندید و به مسخره گفت مروارید زود برگرد، دلم برات تنگ میشه. از این حرف حسابی کفری شدم. دلم میخواست خرخرش رو بجوام. مردک هوسران خوشحال بود که قرار صاحب زن دیگه ای بشه. حیف با این که دختر ارباب بودم اما هیچ پشتوانه‌ای نداشتم
وگرنه حقش رو کف دستش میذاشتم. مهرداد به هم نزدیکتر شد و همونطور که میخندید دستش رو قلاب کرد دور کمرم و منو به خودش نزدیک کرد. به جای مدتی که قراره نباشی الان باید کنارم باشی. از حرفش شندشم شد و تموم زورم رو تو دستام ریختم و به عقب هلش دادم، اما تکون نخورد. مردک هرزه دست از هرزه بازیاش بر نمی داشت. تمام خشمم رو ریختم توی چشمام و زور زدم تو چشاش و با عصبانیت گفتم تو که میخوای باز زن بگیری، پس چه نیازی به من داری؟ دوباره بلند بلند خندید و این خنده هاش منو حسابی کلافه کرده بود که گفت هر کسی جای خودشو داره. اینطور که از مادرم شنیدم همسر جدید من خانزاده که نیست، اما تو خانزاده ای. آدم باید به زن خانزادش هم برسه. آدم باید دل کلفت و نوکر و خانزاده و غیر خانزاده رو هم به دست بیاره. اونقدر هرسم گرفته بود که از لجم سیلی حوالی صورتش کردم. دیگه برام مهم نبود چی به سرم میاد. دیگه بدتر از این که نبود. سرم هوو می آوردن، کتکم می زدن، زور به هم می گفتن. پدرم رو تهدید می کردن. دیگه چه کاری باید می کردن که نکردن. فقط مونده بود وسط حیاط فلکم کنن که اصلا اونم برام مهم نبود. مهم غرورم بود که داشت زیر پاهاشون له می شد. مهم پدرم بود که پیش چشمام خار و ذلیل شده بود. مهم بچه‌ای بود که نداشتم و تهمت اجاق‌خوری بود که بهم می‌زدن. مهم روح من بود که زخمی شده بود و هیچ وقت قرار نبود التیام پیدا کنه. مهرداد با سیلی من چنان جا خورد که منو رها کرد و با خشم گفت چه غلطی کردی ضعیفه؟ این بار کم نیاوردم و تو روش ایستادم. همین که دیدی خانزاده، حقت بود، مردک مست هرزه. با این حرفم مهرداد به سمتم حمله آورد و دستشو بالا برد تا کشیده‌ای به صورتم بزنه. اما با صدای جیغ مادرش که کل عمارت رو برداشته بود اول به سمت پنجره رفت و بعد وحشت زده با سرعتی مثل باد از اتاق بیرون رفت. منم خودم رو به پنجره رسوندم و دیدم یه طرف زنمو ایستاده و طرف دیگه یه حیا زلیخا و با هم بحث می‌کردن. صدای فریادای زنمو خیلی بلندتر از صدای جیغای زلیخا بود. گاهی هم به هم دیگه حمله می‌کردن تا همو بزنن. اما بلقیس و بقیه خدمه جلوشونو می‌گرفتن. مهردادم که تازه رسیده بود بهشون دست مادرش رو گرفته بود و میکشید و با اون حرف میزد. اما زنم و محلق و دست بردار نبود و به زلیخا بد و بیراه میگفت. زلیخا هم که دید هوا پسه دستشو به شکمش گرفته بود و جیغ میزد و مدام میگفت بچه‌مو کشتی. محلقا هم با دیدن این صحنه کمی اون طرفتر دستشو به قلبش گرفته بود و خودشو به قش و ضعف زده بود. هر دو نفر دیوانه بودن و از پس هم بر می اومدن. این مدتی که عروس این خانواده بودم هر بار به بهونه‌ای زلیخا با زنمو جنگ و دعوا را مینداخت و این کاراشون دیگه برام تکراری شده بود. تو همین افکار بودم که دیدم خدمه دور زنمو رو گرفتن و هر کسی داره یه خوشخدمتی براش میکنه. کمی اون طرفترم زلیخا عین همون نمایشو پیاده کرده بود. اما دور اون فقط بلقیس بود که شونه‌هاشو ماساژ میداد. کمی که دقت کردم متوجه مهرداد شدم که برای زلیخا آب آورد و به دست بلقیس داد. اما چیزی که اون میون عجیب بود و قلبمو به درد آورده بود و شک و به دلم راه داده بود این بود. لبخند یواشکی و پر محبت مهرداد که نثار بلقیس شده بود و بلقیسی که از این شلوغی و هیچکی به هیچکی بودن اوضاع استفاده کرده بود و داشت واسه شوهرم اشوه میریخت. قلبم از دیدن این صحنه به درد اومده بود. با خودم فکر کردم پس زن جدید مهرداد بلقیسه. اما این محال بود. میدونستم که فرهاد خان با اون همه ادعاش کلفت برا پسرش نمیگیره. اما بازم به خودم میگفتم پس چه لزومی داره که اینطور با محبت با هم رفتار کنن؟ آخه همین چند دقیقه پیشم مهرداد تو حرفاش گفته بود که ظاهراً همسر جدیدش خانزاده نیست. پس حتما بلقیس بود دیگه. هرچی فکر میکردم به نتیجه درستی نمیرسیدم. چون اگه قرار بود اون همسر جدید مهرداد بشه، نیازی نداشتن که یواشکی میون اون بلبش و بازار به هم لبخند بزنن و بلقیس واسه شوهر من اشوه بیاد. مغزم اون لحظه قفل کرده بود و هزار تا فکر به ذهنم میومد. اما فقط یکی از اونا بود که حسابی تو ذهنم پررنگ بود و حالم از فکر کردم بهش دگرگون میشد. چقدر این دو نفر پست بودن. مهرداد چقدر عوضی بود که با داشتن همسر بازم با کلفت خونه بود. میون فکر و خیالام ذهنم پرت شد به مدت‌ها پیش. به زمانی که بلقیسو با لباسای به هم ریخته و نامرتب و ژولیده وقتی دیدم که از حیاط پشتی میومد. با خودم فکر کردم نکنه اون لحظه با مهرداد بوده و قلبم از این فکر آتیش گرفت. با اینکه چند وقتی بود زمزمه آوردن هوا رو سرمو شنیده بودم و بهم اطلاع داده بودن. اما واقعا نمیتونستم بپذیرم. هرزگی رو نمیتونستم قبول کنم. نمیتونستم قبول کنم مردی که هر شب
منو در آغوش میکشید با زنی رابطه پنهانی داره و بهش با محبت نگاه میکنه. این فکر را مثل خوره به جونم افتاده بود و هرچی بیشتر پشت اون پنجره میستادم بیشتر اشوه های بلقیس رو برای مرداد و محبت و لبخندای مرداد رو برای بلقیس میدیدم. انگار نه این کار که زلیخا بی حال و بی جون روی زمین بود. مثلا مرداد میخواست به داد زن برادرش برسه، اما انگار داشت از یکی دیگه دلبری میکرد. بازم از اون فاصله دیدم که بلقیس میونه اون همه آدم با وقاحت تمام لیوان آبی رو که زلیخا پسش زده بود و به مرداد داد و یکم واسش اشوه اومد و با هم ریز ریز چند کلمه حرف زدن و یواشکی خندیدن. دیگه تحمل دیدن این صحنه رو نداشتم. با خودم فکر میکردم هنوز حواسم نیومده اینطور داغونم و با دیدن صحنه محبت شوهری که اصلا چشم دیدارشو نداشتم به کس دیگه اینطور به هم ریخته بودم. وای به حال روزی که واقعا هوا برام می آوردن. اما یه چیزی هم بود. این کار اینا رسما هرزگی بود. زنش نبود که بگم اومده براش بچه بیاره و شاید بتونم تحمل کنم. بی‌طاقت از اتاق زدم بیرون. حالم خیلی بد بود. به ایوون رسیدم. انگار با صدای همهمه و دعوای اینا همه اهل عمارت ریخته بودن تو حیاط. خواستم از پله ها پایین برم و خودم رو به بلقیس و مرداد برسونم که سرم گیج رفت و روی زمین افتادم و اون لحظه جز صدای فریاد گلی که وحشت زده منو صدا می‌کرد هیچ چیز دیگه‌ای رو متوجه نشدم. کمی بعد به حال اومدم و متوجه شدم روی تخت اتاقم خوابیدم. گلی بالای سرم ایستاده بود و پدرم هم نگران کنارم نشسته بود. مردادم گوشه از اتاق ایستاده بود که با دیدنش تمام وقایعی که دیده بودم به یادم اومد. سرم هنوز گیج میرفت و پاهم توان نداشتن. خواستم حرکت کنم که طبیب و اون خانم قابله که اکثر مواقع همراهش بود وارد اتاق شده. طبیب بالای سرم اومد و معاینه اولیه رو انجام داد و بعد همراه پدرم و مرداد از اتاق بیرون رفتن. قابله همراه طبیب گلی رو هم بیرون کرد و دستی به شکمم کشید و چند تا سوال پرسید و بعد از شنیدن جوابای من با لبخند رو کرد بهم. حدسم درست بود خانم جان. شما آبستنید. انشاءالله قدمش خیر باشه. با شنیدن حرفش از فرط تعجب زبونم به حرف باز نمیشد. اصلا باورم نمیشد. مگه امکان داشت اینطور چیزی؟ هاج و واج نگاش میکردم که خندید و گفت باورتون نمیشه؟ حق دارید خب. اونقدر این خانواده توی گوشتون خوندن که اجاقتون کوره که باور کردید. اما خیالتون راحت. تشخیص من درسته. طبیبم همین حدسو زده بود. الان علائمی که در معاینه دیدم و بهش میگم و اون هم تایید میکنه. با تعجب بلند شدم و سر جام نشستم و با دستای یخ زده دستای اون زن رو گرفتم و گفتم آخه چطوری؟ دست بیجونم رو نوازش کرد و با لبخند گفت چجوری نداره؟ خواست خدا بوده. با لکنت گفتم آخه پس چرا بعد از این همه مدت؟ مگه من اجاقم کور نبود؟ دستاشو از دستام بیرون کشید. هنوز 1 سال نیست که ازدواج کردی. خب طبیعیه مدتی آبستن نشی. در ضمن سن و سالی هم نداری خانم. بدن ضعیفه. اینا دلیل بر نازا بودنت نیست. روی خودت هم عیب نذار عزیزم. هرچه رو که این قوم جاهل گفتن نباید باور کنی. حرفاش واقعا دلگرم کننده بود. اون راست میگفت. اینقدر این خانواده تو گوشم خونده بودن که اجاقم کوره که خودم هم باورم شده بود. اولین نفری که وارد اتاق شد گلی بود. با دیدن حال روزم کنارم نشست و گفت چی شده خانم جان؟ همون جور که به روبرون خیره بودم گفتم آبستنم. در حالی که دستیار طبیب به سمت بیرون اتاق میرفت تا معایناتش رو به طبیب اعلام کنه، با صدای کل کشیدن گلی پدرم و مرداد وارد اتاق شدن و پشت سر اونا طبیبم وارد شد. طبیب لبخندی به لب داشت و گفت چیه دخترم؟ باور نداری؟ صاحب خان، شما چرا اینطوری شدید؟ تمام عروسای این عمارت رو من رأی به بارداریشون دادم. امروزم از همون لحظه اولی که وارد اتاق شدم فهمیدم که دخترتون آبستنه. اما به خاطر جمعی بقیه گفتم که شمس‌الزمان خانومم معاینش کنه. مبارک باشه. مراقبش باشید. و زیر گوش پدرم با آرومی گفت دختر بیچاره کجاش اجاقش کور بود که این حرفو به دامانش بستن. پدرم مات و مبهوت بود. از طبیب تشکر کرد و طبیبم راهی شد رفت. میدونستم اونم مثل من تو شوکه. شادی رو از تو چشماش میخوندم اما عکس‌العملی نداشت و میدونستم از درون خوشحاله. فقط بهت زده است. حقم داشت. اونطور که اینا منو اجاق کور میخوندن و میخواستن سرم هوو بیارن، پدرم حق داشت اولش این اتفاقو باور نکنه و متعجب بشه. مهردادم بهت زده فقط منو نگاه میکرد. نمیدونستم خوشحاله یا ناراحت، یا شایدم اصلاً هیچ تفاوتی براش نداشت. به هر حال اون که سرش با معشوقش گرم بود.
باور این که دارم مادر میشم اونم تو اون اوضاع برام سخت بود. حقیقتا من رفته بودم بیرون تا حق بلقیس و کف دستش بذارم و جلوی جمع آبروشو ببرم. اما مهمون ناخواندم همه چیزو خراب کرد. هرچند با تمام این تفاسیر به خاطر وجودش ناشکر نبودم. اون هدیه‌ای بود که من مدت‌ها انتظارش رو می‌کشیدم. ولی تو زمان درستی نیومده بود. اما بازم امیدوار بودم. و با همین امیدواری لبخند روی لبم نقش بست. با کل کشیدن گلی، محلقه و قمرتاج و بانو و چند خدمی دیگه به اتاقمون اومدن و جویای علت شدن. گلی بیچاره با ذوق و شوق خبر بارداری رو بهشون داد. اما واکنش محلقه عجیب و غریب بود. اون زن خود شیطان بود. تشری به گلی زد و سکوت کرد. اما قمرتاش خانوم خوشحال نزدیکم اومد و صورتمو بوسید و تبریک گفت و رو کرد به پدرم. اولین نوت مبارکی صاحب خان. جای ماه طلعت خالیه. کاش بود. پدرم با خوشحالی نزدیک اومد. میرم میارمش. باید دخترکشو ببینه. لبخند روی لبای پدرم و قمرتاش خانوم هر لحظه پررنگتر از قبل میشد. بانو هم با اون شکم جلو اومدش خودشو به من رسوند و کنارم نشست و از حالم پرسید و تبریک گفت. برخلاف تصورم که همیشه فکر میکردم بانو از آبستن شدن من خوشحال نشه، اما برق شادی رو تو چشماش دیدم. محلقا که این صحنه ها رو دید صورتشو برگردوند و رو به خدمه‌ای که داخل اتاق اومده بودن تشر زد. مگه شما کار و زندگی ندارید که اومدید تماشا؟ معرکه تموم شد. برید پی کارتون. از این لحن حرف زدن و تون صداش مشخص بود که حسابی به پرش خورده. اون شادی من و اطرافیانم و معرکه میدونست، در حالی که الان باید شادتر از همه بود، چون من برای پسرش فرزندی تو راه داشتم. خدمه که بیرون رفتن قمرتاجم عزم رفتن کرد، اما قبل از رفتن رو کرد به من و گفت مروارید جان، تو هم مثل دختر منی. هر کاری داشتی به خودم بگو. مادرت کنارت نیست، اما من هستم. از این حرفش دلگرم شدم، اما سعی داشتم فاصله‌مو باهاش رعایت کنم تا دوباره از مرداد کتک نخورم. محلقا اما با خشم نگاهی به من انداخت و بدون اینکه حرفی بزنه از اتاق بیرون رفت. هم خوشحال بودم هم ناراحت. خوشحال از اینکه به زودی صاحب فرزند میشم و ناراحت از اینکه پدر فرزندم مرداد بود. نمیدونستم سرنوشت چه خوابی واسه من دیده، اما باید زندگی میکردم چون زندگی هنوز ادامه داشت. پدرم اون روز عزم رفتن کرد، اما منو با خودش نبرد. عوضش قول داد که مادرمو به اینجا بیاره. کم کم دو به همزنی‌ها و حرف و حدیثایی که اهل امارت برای ازدواج مجدد مهرداد میزدن فروکش کرد. اما اون میون فقط من بودم که میدونستم اون در خفا معشوقه داره و دست از این کارش بر نمیداره. کم کم داشتم با موجود درونم ارتباط برقرار میکردم. خیلی دوستش داشتم، اما انگار دیگرون از اینکه من فرزند داشتم خوشحال نبودن. مثلا زلیخا، یه روز که واسه صرف صبحونه تو اتاق ناهارخوری جمع شده بودیم، بعد از صرف صبحونه تقریبا داشتیم از اتاق بیرون میرفتیم که زیر لب طوری که من بشنوم به بلقیس گفت تا حالا آبستن نمیشد. نمیدونم اینو از کجا آورده. فقط خدا کنه از مرداد باشه. از این حرفش یهو سر جام خشکم زد. قلبم تیر میکشید و برگشتم بهش و با عصبانیت گفتم بچه‌ای که تو شکم توئه شاید حلال زاده نباشه، اما نگران نباش. بچه من حلال زاده است و هدیه خدا. و اما این چند جمله‌ای که گفتم آغاز جنگ میون من و زلیخا شد. به من حمله کرد. مشتی از موهامو از زیر 4 قدم گرفت، توی مشتشو کشید. درد شدیدی حس کردم، اما جلوی خودمو گرفتم که ضعف نشون ندم و برگشتم طرفش و با قیس نگاش کردم و گفتم حرف حق بهت برخورد. تهمت زدی، باید جواب بشنوی. دستشو از زیر 4 قدم بیرون آورد و داشت سیلی حواله صورتم میکرد که قمرتاش خانم موج دستشو تو هوا گرفت و گفت هر دوی شما نوه خان رو در شکم دارید. میدونید که اگه از نوش مراقبت نکنید خان چطور جوابتونو میده یا نه؟ با این حرفش زلیخا دستشو آورد پایین و مچشو از دست قمرتاج بیرون کشید و با خشم نگام کرد. برو خداتو شکر کن که هووی مادر شوهر به دادت رسید، وگرنه داغ این بچه رو به دلت میذاشتم. در جواب این تشرش چیزی نگفتم. همین که قمرتاج جوابشو داده بود برام کافی بود. بعد از ظهر همون روز دلم میخواست اون هوای خنک تو حیاط قدم بزنم. وارد حیاط شدم و باز بلقیس رو دیدم که به حیاط پشتی رفت. شستم خبردار شد که ممکنه تو حیاط پشتی مرداد منتظرش باشه. با شکی که به جونم افتاده بود به دنبالش راه افتادم. گلی رو هم که میخواستم ازم دور بشه و نفهمه چی کار میکنم فرستادم پی نخودسیا و پاورچین رفتم دنبالش. با کمال تعجب دیدم که خودش تنهاست و کیسه ای رو داره تو کمر پیراهنش قایم میکنه. خواست برگرده که منم سری راه افتادم و برگشتم.
تا نتونه منو ببینه. اما رفتارش حسابی مشکوک بود و تصمیم داشتم دنبالش برم. از حیاط پشتی که بیرون اومد رفت توی مطبخ. یه سینی شربت برداشت و اومد بیرون. و تا بخواد برسه به عمارت، کنج خلوتی رو گیر آورد و سینی شربت رو گذاشت زمین و روی اون خیمه زد و احساس کردم چیزی رو تو لیوان شربت ریخت. چون موقع این کار حسابی دور و برش رو نگاه می‌کرد و چهرهش هراسون بود. بعدش هم سینی رو آروم آروم برد تا در اتاق زلیخا و چند دقیقه بعد هر دو راهی اتاق بانو شدن. حدس می‌زدم می‌خوام بانو رو چیزخوار کنن. چون شنیده بودم که طبیب حدس زده فرزند بانو پسره و حدس می‌زدم که زلیخا از روی حسادت می‌خواد این کارو کنه. خیلی دلم می‌خواست بانو رو یه طوری خبردار می‌کردم. اما هرچی که میگفتم هیچ کس باورش نمیشد. مثل مرغ سرکنده دور خودم میپیچیدم و دنبال راه حل بودم. بالاخره دلو به دریا زدم و منم راهی اتاق بانو شدم. در زدم و بعد از اجازه وارد شدم. بانو از دیدنم خوشحال شد. از زمانی که من آبستن شده بودم رفتار بانو با هم بهتر شده بود و این برام جای تعجب داشت. اما ذهنمو زیاد درگیرش نمی‌کردم. ولی برعکس بانو که از دیدنم خوشحال شد، به وضوح دیدم که زلیخا با دیدنم تعجب کرد و اخماش تو هم رفت. سلام و احوال پرسی کردم و وانمود کردم برای عیادت بانو اومدم. به سینی شربت رو نگاه کردم، هنوز دست نخورده بودن. 2 لیوان شربت بود و کاملا مشخص بود که رنگ یکی با دیگری کمی تفاوت داره. کمی کدرتر بود. با تعارف بانو نشستم و تو دلم خدا می‌کردم که راهی پیدا کنم که بتونم جلوی خوردن شربت توسط بانو رو بگیرم. خدمتکار بانو با اشاره از اون بلند شد تا شربت رو به من و زلیخا تعارف کنه. و تو همین حال بانو به زلیخا گفت: زحمت کشیدید. وسایل پذیرایی ما هم مهیا بود. چرا این کارو کردید؟ زلیخا در حالی که با غیظ منی که نقشه‌هاشو نقش براب کرده بودم نگاه انداخت، شربت خودشو برداشت و گفت: قابلدار نیست. اما گفتم شاید مثل من گاهی ویارت به شربت بیفته. گفتم بیارم با هم نوش جان کنیم. اما نمیدونستم مهمون ناخونده هم داریم. وگرنه بیشتر می آوردم. با این حرف زلیخا بانو هول شد و سعی کرد بحثو عوض کنه. نوش جونتون، چه فرقی داره؟ قسمت مروارید بوده. الان کوکبو میفرستم تا بره مطبخ واسه منم بیاره. زلیخا که معلوم بود از میدون به در شده و تقله‌هاش فایده نداره چیزی نگفت و شربت رو روی میز جلوش گذاشت. ندیمه بانو شربت دیگر رو به من تعارف کرد و منم دیدم اگه بردارم و ننوشم خیلی بد میشه و ممکنه خود بانو اونو بنوشه و واسه همین فکری که اون لحظه مثل جرقه به ذهنم رسیده بود و بی هوا اجرا کردم و آروم طوری که کسی متوجه نشه از زیر دامن بلندم پامو به پای کوکب بی‌نوا زدم و اون تعادلش رو از دست داد و سینی شربت و لیوانش روی دامن من ریخت. طفلک کوکب از دیدن اون صحنه هول شده بود و تون از من معذرت خواهی میکرد و با سرعت زیاد خرابکاریشو جمع و جور میکرد. چهره زلیخا اون لحظه دیدنی بود. تلفیقی از خشم و تعجب. بانو همون وسط اصرار داشت که کوکب کمکم کنه تا لباسمو تمیز کنم. اما ترجیح دادم فعلا اونجا بشینم تا بعد از رفتن زلیخا یه جوری مطلبو به بانو بگم. چون این بار رو من تونسته بودم جلوشو بگیرم. بارای بعدی رو که معلوم نبود کی باشه نمیتونستم تضمین کنم. تمام مدت اما زلیخا سکوت کرده بود و من و بانو گاهی با هم صحبت میکردیم. طفلک بانو فکر میکرد زلیخا به خاطر شربتش گریخته شده و پذیراییش کامل نشده ناراحت بود و فقط من بودم که میدونستم اون چه جونوریه. از زلیخا به خاطر این کارای پلیدش بدم میومد. از بلقیسم به خاطر اینکه واسه شوهرم ناز و عشوه میومد. اما اون موقع فقط فکر میکردم برای شوهرم غیر و غمیش میاد. نمیدونستم چه بلاهایی قرار در آینده به سرم بیاد. اون دوتا که رفتن سعی کردم طوری سر حرفو باز کنم. اما خب خیلی سخت بود. من نه شاهدی داشتم نه اینکه با بانو رابطه خیلی خوبی داشتم که بخواد حرفمو باور کنه. اما بالاخره تصمیم خودمو گرفتم و شروع کردم به صحبت کردن. اون چرا که دیده بودم برای بانو شرط دادم. بانو تموم مدت با تعجب به صورت من خیره شده بود و قطرات درشت عرق روی صورتش میدیدم. دروغ چرا؟ ترسیده بودم که نکنه اتفاقی براش بیفته و به خودم لعنت میفرستادم که اصلا چرا بازگو کردم. بانو همونطور که متعجب بود دستمال گلدوزی شده رو برداشت و عرق صورتش رو پاک کرد. رنگش عین گچ دیوار سفید شده بود و به نقطه خیره بود و هیچی نمیگفت. بالاخره بعد از چند دقیقه با صدای وحشت زده‌ای گفت: مروارید، یعنی این زن به همین راحتی داشت جون منو میگرفت؟ با دیدن حال بدش گفتم: بانو جان، من اگه میدونستم اینجوری آشفته میشی میذاشتم زمان بهتری بهت میگفتم. بانو به هم نگاه کرد و دستمو تو دستش گرفت و گفت:
نه مروارید جان، کار خوبی کردی گفتی. از شما ممنونم که روشنم کردی. این زن چقدر پلیده، چقدر کثیفه. و همونطور که دستام تو دستش بود حالشو پرسیدم و گفتم اینقدر هرس نخور. برای خودت و بچت خوب نیست. میخوای برات آب بریزم؟ سری به نشونه این تکون داد و بعدم ازم خواست روی مبل روبروش بشینم و شروع کرد به صحبت. پس تمام بدبختیای من تو این مدت زیر سر این زنی است. منو بگو که فکر میکردم کار محلقاست و چه دعواهایی با اون کرده بودم. با تعجب از حرفی که زده بود نگاش کردم. مگه چیزی شده؟ اوایلی که اومده بود به این خونه یادته؟ همون روزایی که ماهای اول من بود. سعی میکرد با من رفت و آمد داشته باشه. اکثرا برام خوراکی می آورد. و بعد زد روی دستشو با حرص گفت ای وای بر من که این مار خوشخط و خالو نشناخته بودم. میدیدم همش محبت میکنه ها. این کوکب ذلیل شده هم میگفت خانم سلام گل بی تمن نیست. اما من باورم نمیشد. میدیدم میاد و از همه اهل امارت بد میگه. از شما، از خواهر شوهرها، از مادر شوهر. این آخریا هم از قمرتاج و دختراش. میخواست در دوستی و درد و دل رو با من باز کنه. نگو چشم نداشته منو ببینه. حالا هم که دیده طبیب از دیدن نشونه های من حد زده فرزند من پسره، خواسته تفلک معصوم منو از بین ببره. چند باری این کوکب وقت برگشته موقع تمیز کردن اتاق و رخت خوابام از بین لحاف و بالشا کاغذهایی با نوشته‌های عجیب و غریب پیدا می‌کرد. اما طبق چیزی که از مادر بزرگش یاد گرفته بود، همه رو توی آب روون مینداخت. درسته خیلی به این چیزا اعتقاد نداشتم، اما از حرفای بانو مغزم سوت می‌کشید. که چطور زلیخا می‌خواسته بانو رو از میدون بدر کنه. دستای بیرمق بانو رو تو دستم گرفتم و کمی دلداریش دادم و ازش قول گرفتم که این حرفا همینجا بین خودمون بمونه. اونم به جان بچه‌هاش قسم خورد که چیزی به کسی نمیگه. ازش خداحافظی کردم و برگشتم به اتاقم. اما به محض اینکه به اتاق برگشتم، گلی نفس زنون پیشم اومد و با خوشحالی خبر آورد که خانواده‌ام اومدن. شب اولی که اومده بودن، شامو تو مهمونخونه کنار تمام خانواده ارباب خوردیم و مادرم و قمرتاج حسابی دیداری با هم تازه کردن. اون چند روزی که خانواده‌ام پیشم بودن، رودابه و مادرم حسابی به من میرسیدن و رودابه خودش به مطبخ میرفت و با دستای خودش برام غذاهای مقوی میپخت. فرهاد خان و زنم و محلقا هم انگار آتش بس اعلام کرده بودن و تو اون روزا کاری به کارم نداشتن. مردادم که معلوم نبود کجاست. فقط گاهی میومد و خودش رو پدر و مادرم نشون میداد. بعدم دوباره غیب میشد. اما خوبیش این بود هرچند به ظاهر ولی خیلی مؤدبانه باهاشون رفتار میکرد. هرچند بود و نبودش دیگه برای من مهم نبود. تنها چیزی که تو اون دنیا برای من مهم بود بچه‌م بود. و فقط به خاطر بچه‌م بود که کوتاه اومده بودم و زبون به دهن گرفته بودم. روزای خوشی و خوشبختی من انگار بالاخره رسیده بوده. چرا که مادرم خبر داد میخوام برای رستم برادر بزرگم آستین بالا بزنن و دختر خانه‌ای که از آبادی اطرافو براش در نظر گرفته بودن و میگفت قراره به زودی تحفه بفرستن و جواب بگیرن. خیلی خوشحال بودم از این بابت و تو دلم دعا میکردم برادرم خوشبخت بشه و بعد از اونم قسمت سهراب و سهند بشه و همینطور اسفندیار. اما با فکر کردم به سهند و سهراب قلبم مچاله میشد. آخه هر دوشون درگیر عشقی بودن که فرجامی نداشت. سهراب عاشق نبات بود و پدرم 100% مخالف این ازدواج. سهندم عاشق دختری بود که دلش در گروه محبت برادرم اسفندیار بود. بعد از چند روز بالاخره خانواده‌ام رفتن. اما من حسابی کیفم کوک بود تا مدت‌ها. کم کم زمستون شده بود و هوا حسابی سرد. بانو ماه آخر بارداریش رو سپری می‌کرد و حسابی سنگین شده بود. زلیخا هم تقریبا سنگین بود. منم که هنوز ماهای اول بارداریم بود اما خیلی حالم بد میشد و روز به روز ضعیف‌تر می‌شدم و تقریبا هیچ چیزی بیار نمی‌کردم. و با اینکه توصیه‌های مادرم و طبیب رو رعایت می‌کردم اما افاقه نمی‌کرد. ولی خودم خوب می‌دونستم بیشترش به خاطر فکر و خیال راجع به مهرداد و بلقیس بود. هر چقدر سعی می‌کردم کمتر به اون دوتا فکر کنم نمی‌شد. چون می‌دونستم سر و سری با هم دارن. چون خیلی تو نخ کاراشون بودم و حرکاتشون واقعاً مشکوک بود. از طرفی هم نگران بانو بودم که یه وقت زلیخا بلایی سرش نیاره. یکی از همون روزا بود که شنیدم بانو دردش شروع شده. با گلی رفتم به اتاقش. زنم و محلقا نبود، اما قمرتاش خانوم عین یه مادر شوهر دلسوز کنار بانو بود و عین پروانه دورش میچرخید. به راستی که قمرتاش بانو فرشته بود، انسان نبود. همونجا ایستاده بودم یه گوشه که یهو چشم قمرتاش به من افتاد و با عصبانیت گفت: دختر، تو اینجا چی کار میکنی؟ فقط تو رو کم داشتیم این وسط. تو خودت مگه بار به شکم نداری؟ اصلا جای تو اینجا نیست.
و به طرفم اومد و دستمو گرفت و بلند کرد. درست از صدای جیغای بانو ترسیده بودم، اما دلم براش میسوخت و میخواستم کنارش باشم. اما هرچی به قمرتاش خواهش کردم که بذاره من کنار بانو بمونم، قبول نکرد. گفت میخوای اینجا چیکار کنی جز این که بترسی؟ و منو به دست گلی سپرد و از اتاق بیرون برد. و ازم خواست برگردم اتاقم، اما من نمیتونستم و همونجا پشت در کنار کیومرث بیرون از اتاق دست به دعا نشستم و تو دلم برای صبوری کیومرث که واقعا مثل برادرم دوستش داشتم دعا میکردم و همینطور برای زایمان راحت بانو. میگفتن زایمان سختی داره و هرچی زور میزنه بچه به دنیا نمیاد. یادم هست همه در حال رفت و آمد بودن. حتی خبر کرده بودن قابله قدیمی و متبحر ده بالا هم بیاد به کمکشون. یادم دیگه نزدیکای غروب بود که بالاخره صدای گریه نوزاد تو کل عمارت پیچید. از شدت هیجان نمیدونستم چی کار کنم و دلم میخواست هرچه زودتر به اتاق برم. چند لحظه بعد در اتاق باز شد و پشتبندش قمرتاش خانوم از اتاق بیرون اومد و راهی مطبخ شد تا خودش بره برای بانو کاچی بپزه. اینو بعداً فهمیدم. کیومرث هم از قابله اجازه گرفت و داخل شد. قابله هم تا اونو دید با خوشحالی و ذوق گفت چشمتون روشن خانزاده، مشتلق بدید، بچه پسره. با شنیدن این حرف برای بانو خیلی خوشحال شدم. پس طبیب درست حد زده بود. بچه پسر بود. همین که خبر پسردار شدن کیومرث داخل عمارت پیچید، بیشتر اهل عمارت به اتاق بانو اومدن و همه خوشحال بودن. فقط محلقه و زلیخا نیومدن. حتی فرهاد خانم اونقدر خوشحال بود که خودش شخصا به اتاق بانو اومد و بچه رو در آغوش گرفت. قمرتاش خانم هم که برای بانو کاچی آورده بود کمکش کرد تا کاچیشو بخوره. کاسه‌ای هم برا من آورده بود. منم با ولع نشستم و تا تهش رو خوردم، بی توجه به آدمای دور و برم. آخه اون شب من خیلی خوشحال بودم. انگار خواهر خودم به سلامتی بارش رو زمین گذاشته بود. هیچ وقت فکر نمی‌کردم تو اون عمارت رابطه من و بانو به اینجا برسه. همه توی عمارت غرق در خوشی و شادی بودن، به جز محلقه و زلیخا که عمری انگ دخترزایی به بانو زده بودن. برای 10 روزگی نوزاد فرهاد خان جشن مفصلی تدارک دیده بود و کوکب و بانو بچه رو به حمام بردن و بعد خان ولیمه داد و در گوش نوزاد از آن گفت و نامش رو یوسف گذاشت. اون شب با اینکه خانواده من هم دعوت بودن اما نیومدن و پیغام داده بودن که در تدارک خواستگاری برادرمن و قرار بود اگه بشه منم به روستامون برم تا با خانواده‌ام به مراسم خواستگاری بریم. تو اون شب ولیمه یادمه تمام خدمه مشغول بودن و فقط بلقیس بود که گاهی غیبش میزد و احساس می‌کردم داره از زیر کار در میره. همینطور حس می‌کردم یه جوریه. بیشتر که دقت کردم دیدم صورتش ورم داره و زیاد فرز و تند کار انجام نمیده و تو راه رفتنم یکم کند شده و کلا یه مدلی راه میره. مثل بقیه کارگرای عمارت دامن پرچینی تنش بود، اما با همون دامن و لباس پرچینم میشد متوجه شد که کمی چاق‌تر از قبل شده، درست مثل زنای آبستن. از این فکر حسابی اعصابم به هم ریخت و سعی کردم خودمو بزنم به اون راه تا این افکار زشت از سرم بیرون برن. اما یه لحظه هم دلم آروم نمی گرفت و تموم فکرم پیش اونو شوهرم میرفت و با خودم میگفتم نکنه با مهرداد رابطه‌ای داشته باشه، نکنه قضیه فراتر از چیزایی بوده که من پیششون دیدم. اون اشوه ها و اون لبخندا رو تازه فراموش کرده بودم و با خودم میگفتم شاید من اشتباه میکنم، شاید محلقا اونو برای مهرداد در نظر گرفته بود، برای همین واسه شوهرم اشوه میومد. اما نه، نمیتونستم آروم و قرار بگیرم. چشمم روی بلقیس بود تا بالاخره دیدم از اتاق آروم بیرون رفت. یه حسی بهم میگفت برو دنبالش. واسه همین به بهانه از اتاق خارج شدم. خدا رو شکر اون شب گلیم در حال کمک کردن به خدمه بود و اصلا حواسش به من نبود. یعنی فکرشو هم نمی‌کرد که من مجلس رو به این راحتی ترک کنم. منم بی سر و صدا دنبال بلقیس راه افتادم. از کنار مطبخ گذشت و به سمت حیاط پشتی رفت. فاصله‌مو باهاش کم کردم تا بلکه بتونم سر از کارش در بیارم. اما وقتی نزدیک شدم صدای پچ‌پچ شنیدم و هرچی جلوتر میرفتم صدا نزدیکتر میشد. جایی ایستادم و فانوسی که توی مسیر از روی دیوار حیاط برداشته بودم و خاموش کردم تا کسی متوجه حضور من نشه. تو حیاط پشتی یه تپه دستساز کوچیک بود که خدمه ی عمارت خاک و مساله دور ریختنی حیاط اصلی رو اونجا ریخته بودن و صدای مورد نظرم درست از پشت اون تپه می اومد. آدم فضولی نبودم و اون وقت شبم برای منی که آبستن بودم اینطور کنجکاوی کردنی جایز نبود. اما صدایی که شنیده بودم و حرکات بلقیس منو واداشته بود که اونطور دزدکی برم و ببینم چه خبره.
این حق من بود تا سر از کارش در بیارم، تا از فکری که در مورد اون شوهرم می‌کردم رها بشم، که اگه واقعا ریگی به کفش مهرداد بود برای خودم و زندگیم تصمیم جدی می‌گرفتم. آروم آروم قدم برداشتم و پشت اون تپه کوتاه قایم شدم. و بله، حدسم درست بود. مهرداد با بلقیس داشت پچ می‌کرد. با هر کلمه‌ای که میشنیدم دنیا بیشتر و بیشتر رو سرم آوار میشد. صدای آروم بلقیس رو میشنیدم که با گریه به مهرداد میگفت تو به من قول داده بودی عقدم کنی، اما الان زدی زیر قولت. من با این مایه آبروریزی چی کار کنم؟ حالا که شکمم بالا نیومده میتونم پنهونش کنم. چند وقت دیگر رو چی کار کنم؟ اگه خانومم بفهمه که سرمو میبره. مهردادم مشخص بود کلاف است و با ناراحتی سعی در دلداری اون داشت و گفت نگران نباش، درستش میکنم. من زیر قولم نزدم. قرار بود مادرم برام زن بگیره تا بچه دار بشم. قرار بود راجع به تو باهاش حرف بزنم و تو رو بگیرم و رسما به همه معرفیت کنم. اما خب چه میدونستم این زنی که آبستن میشه و همه نقشه هامون خراب. اصلا خود آقا جانم گفته بود باید زن بگیرم، اما حالا که این آبستن شده مجبور زیر حرفش بزنه، چون پدرش هم پسرموشه هم بالاخره خانه و پدرم بهش قول داده بود سر دخترش شبو نیاره مگه اینکه دخترش آبستن نشه. آقا جانم الان کوتاه اومده چون حرف خودش این بوده. ما چه میدونستیم این زنی که آبستن میشه؟ همه میگفتن اجاقش کوره، اما دیدی که شد. ولی نگران نباش، من عاشق تو ام. یه تار موتو با اون خانسادگی فیس و افاده‌ای عوض نمیکنم. من تو رو خیلی دوست دارم بلقیس. بلقیس زد زیر گریه. کدوم دوست داشتن مهرداد؟ دوست داشتن تو چه دردی از من دوا میکنه؟ تو حتی عرضه نداشتی زودتر از اینکه اون زن آبستن بشه منو به همه معرفی کنی. اون وقت ازم میخوای ناراحت نباشم. من چطور ناراحت نباشم؟ روز به روز شکمم بیشتر میاد بالا و بیشتر آبروم میره. متعجب از لحن حرف زدن بلقیس با مهرداد که اگه من اینجوری حرف میزدم قطعاً دندونامو تو دهنم خورد میکرد، شنیدم که مهرداد شوهر من با لحن مهربون و دلجویانه‌ای که هرگز نسبت من نداشت زن دیگه‌ای رو دلداری میداد و میگفت تصدقت بشم، قربون چشمات، درست میشه. بذار بارشو زمین بذاره، یه بهونه جور میکنم و عقدت میکنم. الان چون آقا جانم به عمو صاحب قول داده و حرف زدن با هم، ما زبونمون کوتاهه. هر کاری کنیم آخرش بدهکار میشیم. بلقیس اما با گریه ادامه داد تو میفهمی چی داری میگی مهرداد؟ من تا به دنیا آمدن بچه اون زنی که اگه صبر کنم که آبروم رفته، ماه من که از اون جلوتره. بچه من زودتر به دنیا میاد. اون وقت به همه بگم این بچه یکیه. زلیخا خانوم از اینجا بیرونم میکنه. آبروم میره. عفتم زیر سوال میره. و بعد بلندتر شروع کرد به گریه و با دست خودش به شکمش میکوبید. من چقدر بدبختم که اسیر تو شدم مهرداد. گفته بودم اول باید رسمی کنی بعد، اما قبول نکردی. حالا من با این ننگ چی کار کنم؟ مهرداد در حالی که مچ دستای بلقیس رو تو دستش گرفته بود دوباره دلجویانه گفت تصدقت بشم، اینجوری به خودت ضربه نزن. آسیب میبینی خدای نکرده. خب الان من چی کار کنم؟ من نمیدونستم این زنی که میخواد آبستن بشه، وگرنه اصلا کنارش نمیخوابیدم که بهونه داشته باشم و بعد بتونم بگیرمت. من فکر میکردم واقعا اجاقش کوره. نمیدونم یهو چطور این اتفاق افتاد. شنیدم که بلقیس با گریه و عصبانیت گفت همش میگی اون، پس من کجای زندگیتم؟ پس بچه من چی؟ مگه باباش نیستی؟ همش از اون میترسی. اون زنی که جادوت کرده، طوری جادوت کرده که جرئت نداری بری به همه بگی شکم منو تو بالا آوردی. همش به فکر اونی. اصلا از کجا معلوم اون بچه‌ای که به شکم داره بچه تو باشه؟ تو بارها پیش اون خوابیدی، اتفاقی نیفتاد. ولی 2 شب پیش من بودی، آبستن شدم. زلیخا خانوم حق داشت میگفت مروارید هرز است. بفرما. تو جرئت نداری بچه حلالزاده منو به دیگرون نشون بدی، اما بچه ناپاک اون که معلوم نیست پدرش کیه رو میخوای بذاری رو چشمت. و بعد کمی بلندتر از قبل شروع کرد به گریه. دیگه تحمل این حرفا رو نداشتم. این زن چقدر وقیح بود. اصلا رابطه‌شون مربوط به کی بود؟ چقدر این دوتا با هم صمیمی بودن که مثل یه زن و شوهر رسمی که سالها زیر یه سقف بودن اینقدر راحت بلقیس با مهرداد حرف میزد. باید کاری میکردم. باید زندگیمو نجات میدادم. تهمت خورده بودم. حرفا شنیده بودم. باید از خودم دفاع میکردم. نباید اجازه میدادم یک الفت بینام و نشون و بی‌عفت رو به من ترجیح بده. نباید اجازه میدادم حرفایی که لیاقت خودش بود و به من نسبت بده. بچه من حلال زاده بود. اینو هم خودم میدونستم، هم خدای بالا سر میدونست که من تو عمرم هیچ خطایی نکرده بودم و اون لقبی که بلقیس من داده بود
لیاقت خودش بود. من این کاره نبودم. خون به رگام نمی رسید. مغزم از این همه حرف و تهمت یخ شده بود. طاقت نداشتم ببینم شوهرم ناز زنی غیر از منو میکشه و اون زنم هرچی میخواد بار من میکنه و شوهرم چیزی نمیگه. من امشب باید تکلیف خیلی چیزا رو مشخص میکردم. اصلا امشب باید کل آدمای عمارت رو اینجا میریختم و از خودم دفاع میکردم و بهشون نشون میدادم که چه ظلمایی در حق من شده. باید به کلفت زلیخا میفهموندم که هرز زن عقدی نیست. هرز کسیه که وارد زندگی مرد زندار میشه. واسه همین در چشم بر هم زدنی از پشت اون تپه بیرون اومدم و به سرعت جلوی اون دوتا رفتم. مهرداد سرش رو کج کرده بود و اشکای بلقیس رو پاک میکرد. اولش متوجه من نشدن. حتی با اینکه ازش متنفر بودم، اما بازم دیدن این صحنه حالمو خرابتر کرد و منو تو تصمیمی که گرفته بودم مصمم‌تر. به محض اینکه سایه منو توی اون نور کم مهتاب دید، هر دو سرشونو بالا آوردن. حتی تو اون تاریکی هم دیدم که چطور جا خوردن. بلقیس اشکاشو تندی پاک کرد و مهردادم اونقدر بهت زده بود که فقط نگام میکرد. توی حرکت سریع مچ دست بلقیس رو گرفتم و تمام زورم رو تو دستم ریختم و اونو به طرف خودم کشوندم و به طرف حیاط اصلی عمارت را افتادم. حالا وقت رسوایی اونا بود. حالا باید حقم رو میگرفتم. مهرداد که تازه به خودش اومده بود دنبالمون را افتاد و با صدای آروم اما وحشت زده صدا میزد و میگفت: کجا میبریش مروارید؟ صبر کن. مگه نمیشنوی چی میگم؟ بلقیس هم از ترسش و از ترس اینکه مبادا صداش بلند بشه و تمام اهل عمارت بشنون، با صدای آروم طوری که فقط من و مهرداد بشنویم بد و بیران حصار مهرداد میکرد. حتی جرئت نداشتن صداشونو بالا ببرن. خودشون هم میفهمیدن چه گندی زدن. هر چقدر توان داشتم تو پاهم ریختم و دویدم. بلقیس هم تقلا میکرد که دستشو از دستم بیرون بکشه. اما من انگار زورم چند برابر شده بود. نفس نفس میزدم و اونو دنبال خودم میکشیدم و مدام با صدای بلند میگفتم: من هرزم زنی که؟ من هرزم؟ یا تو؟ با شوهرم ریختی رو هم و اون بچه ی حرومو تو شکمت کاشت. اون وقت به من میگی هرزه؟ امشب باید تکلیف تو روشن کنم. امشب آبرو تو میبرم تا درس عبرتی بشه برات که زندگی هیچ کسی رو نباید نابود کنی. و همونطور که بلند بلند این حرفا رو میزدم و اونم فقط اشک میریخت، مهرداد خودشو به من رسون و جلوم قرار گرفت و سعی کرد مانع از راه رفتنم بشه. به سینه‌اش برخورد کردم و ایستادم. اون لحظه از اینکه به تخت سینه‌اش خورده بودم و بدنم لمس شده بود توسطش، حالم بد شده بود. حس می‌کردم اون دیگه بر من حرامه و دیگه شوهر من نیست. چش توی چش شدیم. تو چشماش التماس رو می‌خوندم و میدونستم ترسیده. میدونستم که اگه پدرش بفهمه ممکنه چه بلایی سرش بیاره. مهرداد حتی جرئت نداشت با صدای بلند حرف بزنه و با صدایی که از ته چاه در میومد سعی می‌کرد آرومم کنه و التماس می‌کرد که بلقیس رو رها کنم. اما من که حسابی عصبانی بودم فریاد می‌زدم: برو کنار مهرداد. این آبروریزی تو نمیتونی پنهون کنی. امشب دستت رو میشه. واسه همه دستت رو میشه. و به چشمای شوهری که حالا دیگه خودم و شریک زندگیش نمیدونستم و ترس و تو چشمای همیشه نافذش میدیدم زل زدم و دوباره فریاد زدم: گفتم برو کنار مهرداد. صدای فریادم اونقدر محکم و بلند بود که به ناچار مهرداد از جلوم کنار رفت و من همچنان بلقیس رو با خودم میکشیدم و مهرداد التماس کنان دنبالم میومد و سعی داشت متقاعدم کنه که تا هنوز که کسی چیزی نفهمیده این قضیه رو فیصله بدم. اما من دست بردار نبودم و مدام فریاد میزدم: من هرزه نیستم مهرداد. اونقدر بی غیرتی که اجازه دادی یک کلفت به زنت بگه هرزه. کلفتی که خودش هرزگی کرده و از راه ناپاک آبستنه. مهرداد، خان باید بفهمه. مادرت هم باید بفهمه. اونی که چند ماه به من کنایه میزنه باید بفهمه که تو چه آدم پست و حقیری هستی. مهرداد، نگاه به سن و سالم نکن. فکر نکن چون سن و سالم کمه نمیفهمم. من خیلی وقته که فهمیده بودم تو با این کلفت رابطه داشتی. اما نه دیگه تا این حد. اونقدر فریاد زده بودم که صدام گرفته بود. مهرداد تلاش میکرد تا دستای بلقیس رو از دست من جدا کنه. اما افاقه نمیکرد. زور من انگار چند برابر شده بود. بلقیس آروم آروم اشک میریخت و مهردادم دنبالمون میومد. برام مهم نبود که اون شب مهمونیه و ممکنه آبروی شوهرم بره و عاقبت ماجرا رو نمیدونستم که چه اقبال شومی ممکنه در انتظارم باشه. اون شب خیلی شجاع و نترس شده بودم و بی فکر پیش میرفتم. با سر و صدای من، ظفرعلی و یکی دیگه از پیشکارای خان به سمت ما که حالا دیگه نزدیک مطبخ رسیده بودیم اومدن. ظفرعلی با تعجب نگام کرد. خانم جان، آقا، چی شده؟ اینو گفت و با تعجب به بلقیس نگاه کرد.
باز چی کار کردی ذلیل شده؟ چی کار کردی که خانم و آقا رو اینطور ناراحت کردی؟ به ظفرعلی با خشم نگاه کردم و گفتم خانم کجاست ظفرعلی؟ برو خبرش کن. ظفرعلی که حسابی از آبروی خان و روستا جلوی مهمونا ترسیده بود، سعی می‌کرد منو با آرامش دعوت کنه و سعی می‌کرد با صدای آروم صحبت کنه. خانم جان، اکثر مهمونای خان رفتن، اما هنوزم چند تا از مهمونا هستن. لطفاً آروم باشید. شما رو به خدا قسم میدم آرامشتون رو حفظ کنید. آبرومون رفت. به من بگید چی شده تا من حلش کنم. و در حالی که به طرف بلقیس حمله می‌کرد، شلاقش رو برای زدن اون آماده کرد و گفت این ذلیل شده چه خطایی کرده؟ اگه بسپریدش دست خودم درستش میکنم. آدمش میکنم که دیگه خبط و خطایی ازش سر نزنه. تو صورت ظفرعلی نگاه کردم و با خشم گفتم هرزگی کرده. میتونی آدمش کنی؟ و بعد به شکم بلقیس اشاره کردم و ادامه دادم آبستنه. میتونی شکم پرش رو خالی کنی؟ میتونی لکه ننگش رو پاک کنی؟ ظفرعلی با تعجب به بلقیس که نالان بود نگاه کرد و بعد یه نگاه به من کرد و همراه مراد پیشکار دیگه ارباب سعی کردن که منو آروم کنن، اما تلاششون بیفایده بود و من فقط داد میزدم که اربابو خبر کنید. مراد میونه داد و بیدادم گفت خانم جان، لطفاً چند لحظه به من گوش کنید، بعد هر کاری دلتون خواست انجام بدید. طوری محترمانه ازم خواهش میکرد که نتونستم بهش نبگم. سکوت کردم تا حرفشو بزنه. با سکوت من اون نفس عمیقی کشید و نگاهی به مرداد که حالا دیگه مثل موش گوشه ایستاده بود انداخت و گفت خانم جان، آروم باشید. الان ارباب مهمان دارن. من خودم قول میدم حق این آبرو بر هرزه رو کف دستش بذارم. بعدم ادامه داد حالا میدونید از کی آبستن این خیر ندیده؟ وقتی کلفتا زیر نظر محلقا خانم انتخاب نشن همینه دیگه. به مرداد نگاه کردم. التماس توی چشماش موج میزد. دلم یه آن براش سوخت. شوهر احمق من چرا باید این کارو میکرد که حالا نگران آبروش باشه؟ چقدر اون لحظات برام سخت بود. آبروی شوهرم که آبروی خودمم بود داشت ریخته میشد. از اون طرفم مچ شوهرم و با زنی آبستن که ادعا داشت بچه‌ای تو شکمش متعلق به شوهر منه گرفته بودم. شریک زندگی من خطا کرده بود. خیانت کرده بود. واسه همین بی خیال نگاه‌های ملتمس مرداد شدم و کوتاه نیومدم و توفی انداختم جلوی پای مرداد و نگاش کردم. مراد و ظفرعلی با تعجب رد نگاهمو گرفتن و به اون رسیدن و با تعجب نگاش کردن. مردادم مثل دیوونه ها به سمتم حمله ور شد و سیلی زیر گوشم خوابون. به من تهمت میزنی زنی که کی گفته من با این کلفت سر و سری داشتم؟ چشمم از تعجب گرد شده بود. حتی زد زیر تمام حرف و کاراش. انگار نه انگار که تا الان داشت التماسمو میکرد. انگار نه انگار تا الان داشت برای بلقیس غش و ضعف میرفت و به اون ابراز محبت میکرد. حقا که زایده محلقا بود و از همچون مادری همچین فرزندی به دنیا اومدن جای تعجب نداشت. ظفرعلی و مراد اونو گرفتن و از من دورش کردن. تو همین لحظه نمیدونم چطور و از کجا قمرتاج و محلقا سراسیم خودشونو جلوی مطبخ رسوندن تا ببینن چه اتفاقی افتاده. تا چشم قمرتاج من افتاد انگار قوی تر شدم و انگار جون تازه‌ای گرفتم. زور زدم تو چشمای محلقا که غرغر میکرد و با صدای آروم میگفت چه خبرت عروس؟ امارتو گذاشتی رو سرت. فکر آبروی ما نیستی؟ مگه نمیدونی ارباب مهمان داره؟ صدقه سری پسرم که پسردار شده ولیمه دادیم. چش نداری ببینی یکی پسر زاییده حسودیت میشه؟ از حرفای زنم و محلقا کلافه و عصبی بودم. من تو چه فکری بودم و اون تو چه فکری؟ فقط هدفش شزوندن من بود. همونطور که به چشماش سر زده بودم تمام خشممو تو چشمام ریختم و گفتم زنمو خسته نشدید از طعنه زدن؟ و بعد توی حرکت سریع مچ دست بلقیسو که پشت سرم پنهون شده بود و ریز ریز اشک میریخت و گرفتم و کشیدم جلو و ادامه دادم به جای نیش و کنایه به من بیاین آبروریزی کلفتتون رو جمع کنی. زنمو پوزخندی زد. کلفتم؟ مگه این کلفت منه؟ صاحبش یکی دیگه است. چیه؟ چه گندی بالا آورده؟ خب معلومه وقتی من کلفتی رو انتخاب نکنم همین میشه دیگه. حالا مگه چی شده؟ دوباره طوری بلقیسو کشیدم و هلش دادم که دو زانو افتاد زمین و جلوی پای زنمو زانو زد و سرشو پایین گرفت و توی چشم هم زدن خودشو انداخت روی پای محلقا و گفت خانم جان نجاتم بدین. خانم جان غلط کردم. به خدا گول خوردم. محلقا هاج و واج بلقیس نگاه میکرد. انگار زبونش قفل شده بود که حرفی نمیزد. قمرتاج نگران به اطراف نگاه کرد و رو به مراد و ظفرعلی گفت امشب خان مهمان داره. آبروداری کنید نذارید بیشتر از این آبروریزی بشه. اون دوتا چشم میگفتن و سعی کردن بلقیس رو
به سکوت دعوت کنن. و بعد قمرتاج رو به محلقا گفت بهتره بریم حیاط پشتی ببینیم چی شده. اگه همینجوری اینجا وایسیم سر و صدامون کل عمارت رو برمی‌داره و خان به خدمت هممون میرسه. محلقا اما در اون شرایطم باز دست بردار نبود و با تشر به قمرتاج گفت من کاری نکردم که بترسم. و به من اشاره کرد. هرچی هست زیر سر این کولیه. خیلی بهم برخورده بود. واسه همین تصمیم گرفتم حق محلقا رو همون شب کف دستش بذارم. چون اونقدر احمق بود که حالا هم دست از کنایه بر نمی داشت. تا قبل از این حرفش تصمیم داشتم واقعا رعایت آبروی ارباب کنم و به حیاط پشتی برم و بقیه ماجرا رو اونجا ادامه بدم. اما حالا با این حرف محلقا خونم به جوش اومد و رو به قمرتاج گفتم من حیاط پشتی نمیرم قمرتاج بانو. همین امشب باید تکلیف من با این مرد روشن بشه. و به مهرداد اشاره کردم. محلقا که انگار یه چیزایی دستگیرش شده بود رو کرد به مهرداد. فقط بگو که یه سر قضیه و آبروریزی‌ها تو نیستی مهرداد. مهردادم وقیحانه به مادرش نگاه کرد. البته که من نیستم مادر. اصلا به من چه ربطی داره؟ این کلفت خطایی کرده و مروارید از اون ناراضیه. به من چه ارتباطی داره؟ با خشم گفتم به تو چه ارتباطی داره؟ اگه این زن الان آبستنه از توه. قسم بخور جان آقا جانت که بچه تو نیست. خودم شنیدم. خودم از هر دوتون شنیدم همین پشت. مهرداد به سمتم حمله ور شد که سیلی دیگه این استارم کنه. اما قمرتاج مانع شد و رو به من گفت درست شنیدم دخترم. تو مطمئنی؟ محلقا هرسی جلو اومد و گفت چه راحت به پسر من تهمت میزنی مروارید. اگه خودت آبستن نبودی میگفتم از روی حسادت این چیزا رو میگی. زود باش از شوهرت عذرخواهی کن. به حرفش توجهی نکردم چون خیلی پررو بود. خم شدم و بلقیس رو از روی زمین بلند کردم و پشت کردم به پیشکارای خانم. لباسش رو از پشت محکم چسبوندم به کمرش تا شکمش پیدا بشه و رو به قمرتاج و محلقا گفتم ایناهاش ببینید آبستنه. اوایلشه. اما بازم شکمش بالا اومده. بلقیس که شوهر داشته که ما خبر نداشتیم. خودم پشت اون تپه شنیدم که آبستنه و اینم از شکم بالا اومدش. قمرتاج و محلقا هر دو در حال بازرسی و دیدن بلقیس شدن که مهرداد با عصبانیت گفت آبستنه که آبستنه. اینا چه دخلی به من داره؟ محلقا که حسابی عصبی شده بود چشخوره‌ای به مهرداد رفت و به بلقیس گفت یه لحظه ساکت شو ببینم این زنی که چه آبروریزی بار آورده تو این عمارت. و دوباره مشغول بررسی اوضاع بلقیس شد و رو به قمرتاج با لحنی که حالا دیگه آروم شده بود و ذره‌ای از نیش و کنایه درش دیده نمیشد گفت به نظرم بریم حیاط پشتی و حل و فصلش کنیم. ارباب مهمون داره. اگه آبروش بره از چشم همه ما به خصوص من و شما میبینه و توقع داره که ما مدیریت کنیم. قمرتاجم موافقت کرد و نگاهی به من انداخت تا ببینه نظر من چیه. با اینکه مخالف بودم و میخواستم هر طور شده آبروشون رو وسط اون حیاط ببرم، اما با دیدن چشمای پرخواهش قمرتاج قبول کردم که به حیاط پشتی برم و چیزی نگم. در حالی که همگی راه حیاط پشتی رو پیش گرفته بودیم، صدای زلیخا می اومد که بلقیس رو صدا میزد و هر لحظه صداش نزدیکتر میشد تا اینکه متوجه شدم به مطبخ رسیده. خودم رو به اونجا رسوندم و گفتم دنبال کلفت بی‌آبروت میگردی؟ متعجب نگام کرد و بعد که به خودش اومد گفت مراقب حرف زدنت باش مروارید. فکر نکن چون قوم و خویش فرهادخانی هیچی بهت نمیگم. نیشخندی زدم و گفتم تو باید مراقب کلفتت میبودی که شکمش بالا نیاد و آبروریزی رو نندازه. با این حرف من جا خورد و همین که میخواست زبونش رو باز کنه و حرفی بزنه، زنم و محلقا از پشت دیوار منتهی به حیاط پشتی بیرون اومد و رو به زلیخا گفت فقط بیا این آبروریزی که کلفتت کرده و داره گردن پسر من میندازه رو جمع کن تا خان نفهمیده، وگرنه روزگار همتون سیاهه. زلیخا هاج و واج مونده بود و نمیدونست که چه اتفاقی افتاده. لب باز کرد تا حرفی بزنه که زنم و محلقا هلش داد به سمت حیاط پشتی و دیگه زلیخا سکوت کرد. با دیدن بلقیس که گریه میکرد شوکه شده بود و جلو رفت و پرسید چی شده بلقیس؟ اینا چی میگن؟ وقتی دیدم بلقیس گریه میکنه و هیچ حرفی نمیزنه گفتم این کلفتت اینم شوهر احمق من. مدت هاست با هم رابطه دارن و خانم ازش آبستنه. زلیخا با خشم اول نگاهی به من انداخت و بعد به مهرداد و بعدم شونه بلقیس رو گرفت بالا و گفت اینا چی میگن بلقیس؟ تو آبستنی؟ محلقا دوید به سمت بلقیس. شکمش رو بهش نشون داد و گفت نه، پس آش خورده شکمش بالا اومده. چرا حواست به کلفتت نیست؟ روزی که میگفتم ندیمت نباید از اونجا بیاد و باید من از همین عمارت ندیمه‌ای بهت بدم واسه همین چیزا بود.
از حرفای محلقا حسابی عصبانی شده بودم. داشت پسرش رو بیگناه نشون میداد. با خشم نگاش کردم و گفتم مثل این که خطای پسر شما هم هستا. مهرداد اجازه نداد من حرفم رو ادامه بدم و فریاد زد چرا به من تهمت میزنی؟ چرا دروغ میگی؟ من با این هرزه نه رابطه‌ای داشتم ندارم. چرا حزیر همه چیز میزد؟ چرا داشت به بلقیس میگفت هرزه؟ من خودم شنیدم که چه دسته گلی به آب داده بودن. اما مهرداد هیچ جور زیر بار نمیرفت و بدتر از اون این بود که محلقا هم پشت پسرش در اومده بود و میگفت کار پسر من نیست. زلیخا هم هر چقدر از بلقیس توضیح میخواست اون سکوت کرده بود و یه ریز فقط اشک میریخت. حتی نمیگفت که بچه واسه مهرداده. خونم به جوش اومده بود و یقه بلقیس رو گرفتم و گفتم چرا سکوت کردی؟ چرا حرف نمیزنی؟ تو همین الان مگه پشت اون تپه نمیگفتی که شکم من بالا اومده باید چی کار کنم؟ اما بازم سکوت پیشه کرده بود. قمرتاش دستمو کشید و گفت دخترم تو آروم باش. من حرف تو رو باور میکنم. من خودم الان میرم خانو میارم و این قضیه باید همینجا فیصله پیدا کنه. هرچی هم شد پای خودم. محلقا خواست مانع بشه و مقابلش ایستاد. خان آتیشت میزنه قمرتاج. اما قمرتاج خانوم بی اعتنا به حرف محلقا به طرف اتاق خان رفت. این زن خیلی شجاع بود و منم دلگرم به بودنش تو این عمارت بودم. وقتی قمرتاج رفت محلقا کفری تر از قبل شده بود و یه سره به من و مهرداد و بلقیس بد و بیراه میگفت و مدام به مهرداد میگفت چقدر بهت گفتم افسار زن تو به دست بگیر. نگرفتی که حالا اینجوری بهت تهمت میزنه و بی آبروت میکنه. مهرداد اما پوزخندی زد. مگه به حرف گربه سیاه بارون میباره مادر من. به حرفاش اعتنا نکردم. همین که تا همین قدرم آبروشون رو ریخته بودم برام کافی بود. بعد از رفتن قمرتاج خانوم شیرین و ستاره به همراه گوهرتاج و مهتاج و خسرو و کیومرث به حیاط پشتی اومده بودن. انگار غیبت ما باعث شده بود که شک کنن. لابد یکیشون اومده بود و وقتی اون یکی هم برنگشته بود بقیه پشت سرش اومده بودن. شایدم صدامون اونقدر بلند بود که اونا شنیده بودن و کشیده شده بودن به این سمت. و حالا دیگه اونا هم تمام ماجرا رو فهمیده بودن. اما مهرداد اونقدر وقیح بود که زیر همه چیز میزد و من در عجب بودم که چرا بلقیس سکوت کرده. زلیخا هم حال خوبی نداشت و مدام به بلقیس بد و بیراه میگفت که چرا آبروشو به تاراج برده. تمام خانواده اونجا جمع بودن و مهمونا به حال خودشون رها شده بودن. البته طبق گفته ظفرعلی مهمون زیادی تو عمارت نمونده بود. بیشترشون سر شب رفته بودن و فقط چند تا از ریش سفیدا هنوز تو اتاق خان بودن. در حال کشمکش بودیم که قامت بلند خان رو توی اون تاریکی دیدم. شلاق به دست بود و همراه قمرتاجی که فانوس کوچیکی در دستش داشت به طرف ما اومدن. اونقدر با اباحت قدم برمی داشت که حتی از قدم برداشتنش هم میترسیدم. اما به ترسم غلبه کردم چون باید حقمو میگرفتم. هرچند اگر راهو اشتباه رفته بودم. خان که رسید همه ها خوابید. همه دوتا چشم و دوتا گوش شده بودن تا ببینن خان چه کاری میکنه. شلاقشو با آرومی به کف دستش میزد و میگفت از کی تا حالا کلفت جزء آدما شده؟ با این حرفش بلقیس بیشتر زد زیر گریه. محلقا خودشو انداخت وسط تا حرفی بزنه که خان مانعش شد. هیچ کسی جرأت حرف زدن نداشت. خان با صدای آروم اما پرغیظ گفت از وسط مهمونی اومدم تا این بحث مسخره رو فیصله بدم. پس دیگه نیازی به حضور این همه آدم اینجا نیست. برید و بذارید من به کارم برسم. اما قبل از رفتنتون همه اینو بدونید که اگر جار و جنجال امشب جایی درس کنه به خدمت تک تکتون میرسم. وسط همین عمارت میدم فلکتون کنن. دختر و پسر و عروس و همسرم نداره. همه با هم یکیه. همه ی روستاها کلفتاشون خطا میکنن. کلفت ما هم خطا کرده. تنبیهش میکنیم و لازم نیست به گوش خلق الله برسه. همه ی افراد حاضر در حیاط پشتی زیر لب چشم میگفتن و خان همگی رو مرخص کرد و فقط من و بلقیس و زلیخا رو نگه داشت. حتی محلقا هم که اصرار زیادی داشت بمونه رو فرستاد که بره. کم کم همگی با ذهنی پر از سوال و چشمایی که مشخص بود حسابی از خان ترسیده بودن و حساب برده بودن حیاط پشتی رو ترک کردن. و از اونجا هم فقط مهرداد موند پیش ما. ته دلم دیگه خالی شده بود و نمیدونستم چه اتفاقی قراره برامون بیفته. دلم میخواست قمرتاج خانم به عنوان قوت قلب میموند. اما خان اونو هم مرخص کرد. اما بالاخره بعد از چند لحظه سکوت خان شلاقی به تن بلقیس زد و گفت حالا واسه من قاطی آدما شدی؟ زلیخا به زمین نشست و مانع زدن شلاق دوم شد. خان نزنید. آبستنه. خان فریاد زد. دیگه بدتر. شکم بالا آورده‌شو برام آورده. مگه آبرومو از سر راه آوردم که یک کلفت با اون باسی کنه. و بعد من نگاه کرد.
تو از کجا و چطور شنیدی عروس؟ نفس حبس شدم و بیرون دادم و گفتم هیچی آقا. مدتی بود بهش مشکوک بودم و به اون تپه اشاره کردم و ادامه دادم. پشت اون خاکریز مچشو گرفتم. خان هیچی نمیگفت و فقط به بلقیس سر زده بود. منم به خودم جرأت دادم و ادامه حرفامو زدم و تمام چیزایی که از مهرداد و بلقیس شنیده بودم و دیده بودم رو با اضطراب و ترس مو به مو براش تعریف کردم. تمام مدت با خشم به من نگاه میکرد. حرفام که تموم شد نگام کرد و گفت از کجا معلوم تهمت نزده باشی؟ میدونی که ثابت نشه چه بلایی سرت میارم؟ قلبم از شنیدن این حرف تیکه پاره شد و به خودم بد و بیراه دادم که چرا این رازو فاش کردم. کاش چیزی نمیگفتم. حداقل اینطور جونم در خطر نبود. اما من فکر نمی‌کردم که این ماجرا اینطور پیش بره. خان از مهرداد پرسید و اون هیچ رقم زیر بار نمیرفت. از بلقیس پرسید. بلقیس هم فقط سکوت کرده بود. خان باز می‌خواست بلقیس رو کتک بزنه، اما زلیخا گفت خان اجازه بدید حرف بزنه. الان ترسیده. شما خیلی عجولانه رفتار می‌کنید. خان با خشونت به زلیخا نگاه کرد. اگه گذاشتمت اینجا بمونی واسه اینه که این دختر کلفت توئه. تو بودی که اینو از خونه آقات آوردی. پس خودت هم باید جوابگوی این آبروریزی باشی. باید کلفتتو جمع می‌کردی تا این مشکلات به وجود نیاد. حالا هم حق نداری برا من تعیین تکلیف کنی. زلیخا با خشم نگاه از ارباب گرفت و به من دوخت و گفت اگه به جمع کردم بود که یکی دیگه باید شوهرشو جمع می‌کرد. نه من کلفتمو. مهرداد عصبانی شد و خواست به زلیخا حمله ور بشه که خان مانعش شد. هنوز که چیزی ثابت نشده. معلوم نیست این بچه از کیه. تو هم حق نداری به پسر من تهمت بزنی عروس. خان به بلقیس نگاه کرد و با لحنی آرومتر گفت راستشو بگو که بچه از کیه تا هرچه زودتر این آبروریزی رو جمع کنم. بلقیس اما کماکان سکوت کرده بود. خان با تشر گفت اگه گفتی که تو رو به عقدش در میارم. اگرم که خواستی حرف نزنی جوری از اینجا پرتت میکنم بیرون و آبروتو میبرم که روزی 100 بار آرزوی مرگ تو کنی. و بعد رو به من که از این حرفش نفسم تو سینم حبس شده بود گفت خدمت تو یکی رو هم به خاطر تهمتی که پسرم زدی میرسم. به وقتش. تو همین لحظه بلقیس با حقیق گفت راستشو میگم خان. میشنوم. تو دلم غوغا بود. حالم بد بود. تو دلم دعا میکردم حداقل حقیقتو بگه. درست امکان داشت حبون بشه. ولی داشتن حبو از بی آبرو شدن خیلی بهتر بود. من میدونستم که تو عمارت پدریم دیگه جایی ندارم و خانم منو به پدرم پس نمیده و متاسفانه اینجا انتخاب بین بد و بدتر بود. خان که دید بلقیس کماکان حرفی نمیزنه با تشر گفت اگه حرف نزنی کاری که گفتم به علاوه فلک انتظار تو میکشه. بگو این بچه از کیه؟ بگو حرفای این زن دروغه. و بعد من اشاره کرد. بلقیس دستشو جلوی چشماش گذاشت و بلندتر زار زد و گفت ارباب یادتون نره که قول دادید منو به عقدش در بیارید. خان عصبانی شد و شلاقشو به کتف بلقیس زد و گفت کلفت هیچی ندار. برا من تعیین تکلیف نکن. زود بگو مهمون دارم باید برم. زودتر حرف بزن تا تکلیفت مشخص بشه. بلقیس در حالی که کتفشو میمالید و بازم اشک میریخت به مهردادی که حسابی خودشو باخته بود نگاه کرد و بعدم نگاهی به من کرد و چشماشو بست و گفت خان روم سیاه اما این بچه یعنی این بچه ای توی شکمم از پسر شماست. و بعد بلند زد زیر گریه و حقیق کرد. نفس آسوده‌ای کشیدم. اونقدر بدبخت بودم که با شنیدن همچین حرفی نفس آسوده‌ای باید میکشیدم و خوشحال میشدم. با این حرف مهرداد به بلقیس حمله کرد تا کتکش بزنه که خان با فریاد بلندش مانعش شد. مهرداد اما هرچی بد و بیراه بلد بود نثار بلقیس میکرد. خان صورتش از شدت خشم قرمز شده بود و رگ گردنش بیرون زده بود. زلیخا هم هاج و واج به مهرداد و بلقیس نگاه میکرد که بلقیس گریه کنان ادامه داد اون وقتی که میگفتم اول عقدم کن بعد فکر اینجاشو نکردی و حالا من بی آبرو شدم. خدا رو شکر که ارباب به دادم رسید و قرار عقد کنی. مهرداد باز بد و بیراهی نثار بلقیس کرد که بلقیس گفت چرا بد و بیراه نثارم میکنی؟ مگه خواست خودت نبود؟ مگه نمیخواستی بعد از دنیا آمدن بچه این سن منو عقد کنی؟ اصلا از اولم قرار بود من و تو از خیلی وقت پیشا به عقد هم در بیاییم. همین الانو پشت همین خاکریز قول دادی که بعد از دنیا آمدن فرزندت عقدم کنی. مهرداد اما فریاد میزد و نره میکشید. بگم غلط کردم راضی میشی؟ بس دیگه. بیشتر از این آبروریزی نکن. خودم کردم که لعنت بر خودم باد. بس دیگه بلقیس. اینقدر گریه نکن. برا بچه‌مون خوب نیست. دردت چیه؟
حالا که خان قول داده عقدمون کنه، دیگه چه مرگته؟ نفسم توی سینم حبس بود. مهردادی که تا حالا انکار میکرد، حالا دیگه حیا رو کنار گذاشته بود و از انکار خبری نبود و علنی داشت میگفت که اون بچه از اونه. دلم برای خودم میسوخت. منم بچه مهرداد تو شکم داشتم، اما اون اصلاً عین خیالش نبود که چه به سر من و فرزندم میاد. و داشت جلوی چشمای من ناز بلقیسو که پنهونی با اون بوده میکشید. به خان نگاه میکردم که چقدر عصبانیه. داشت با دقت به حرفای مهرداد و بلقیس گوش میداد. تمام ماجرا رو که فهمید و همه چیز دستگیرش شد، با داد مراد و صدا زد. مراد سری خودش رو رسوند و خان به بلقیس اشاره کرد. این دختر رو بندازی طبیله تا صبح براش فکری کنم. چشمای همگیمون از تعجب گرد شده بود. بلقیس التماس میکرد. خان، مگه قرار نبود من عروس شما بشم؟ مگه قرار نبود عقدم کنید؟ خان داد زد. ساکت شو ضعیفه. تو در حد عروس ارباب بودن نیستی. بعدش هم از کی تا حالا نوکر خونه با پسر ارباب هم خواب میشه. من فقط خواستم صحت حرف عروسم رو بفهمم. فردا برات برنامه دارم تا درس عبرتی بشه که دروغ نگی زنی که یه هرزه. از حرفای ارباب گیج شده بودم. اون که خودش حرفای مهرداد و بلقیس رو شنیده بود و میدونست این فرزند برای مهرداده. پس چی میگفت دیگه؟ مراد بلقیس رو بلند کرد و به طرف طبیله برد. همچنان بلقیس التماس میکرد. زلیخا هم از ترسش لال شده بود و شکمش رو با دست گرفته بود. مهردادم مات و مبهوت رفتن بلقیس رو نگاه میکرد و حرفی نمیزد. تو همون لحظه بود که زلیخا خودش رو به غش و ضعف رفت و انداخت روی زمین و شکمش رو گرفته بود و داد میزد. میدونستم این کارش برای اینه که خان بهش چیزی نگه. خان چند تا از خدمه رو صدا زد تا بیان زلیخا رو ببرن. خسرو هم خودش رو رسون تا کمکشون کنه. در حالی که داشت دست زلیخا رو میگرفت به من نگاه کرد و فقط سری تکون داد و رفت. این وسط حوصله خسرو رو دیگه نداشتم. بعد از رفتنشون من و مهرداد با خان تنها شدیم. خان با خشم به مهرداد نگاه کرد و گفت این قضیه همینجا خاک میشه. بفهمم بازم حرفی از اون بچه زدی، از کل میراثم محرومت میکنم و از روستا هم بیرون میشی. مهرداد کلاً آدم ترسو و بی‌اراده‌ای بود و با یه تشر ارباب چشم میگفت و زیر همه چیز زد. دلم برای خودم میسوخت که زن همچین موجوده پست و حقیری شده بودم. ارباب ادامه داد تا فردا توی اون طویله میمونه تا یه فکری به حالش بکنم. تو هم میچسبی به زندگیت پسر. از فردا دیر برگشتن به خونه نداری. خودتو هم کم کم باید برای به دنیا آمدن فرزندت آماده کنی. دیگه داری اولاددار میشی و این رفتارها در شأن یک پدر نیست. بفهمم بازم دست با خطا کردی، اون وقت دیگه مثل حالا بهت امان نمیدم. فهمیدی؟ مهرداد دوباره چشم میگفت و ارباب مرخصش کرد. و حالا دیگه فقط من مونده بودم و ارباب. با خشم به چشمام زل زد. با تو هم خیلی کار دارم. حالا جلوی همه آبروی پسر منو میبری؟ صاحب خان بهت یاد نداده هر چیزی رو از راهش وارد بشی؟ برو خداتو شکر کن که نذاشتم یک الفت حبود بشه. چون تو رسم و مرام امارت من همچین چیزی جا نداره. وگرنه حقت بود همونطور که آبرومو خواستی ببری حسابی مجازاتت کنم. باید ذره ذره آب میشدی و حساب پس میدادی تا دیگه اینجوری آبروریزی نکنی. بعدشم تو باید میومدی به خودم میگفتی تا همون لحظه بدون اینکه کسی خبردار بشه چاره‌ای میاندیشیدم. اما کارتون قضش بود و اینقدر بی آبرویی کردی که تا خود صبح باید فکر کنم ببینم چطور میشه این آبروریزی رو جمع کرد. بار آخرت باشه از این بی آبرویی میکنی تو امارت من. این بار بخشیدمت. دفعه بعدی اما در کار نیست. پدرت هم اختیارتو داده به من. پس هر کاری که دلم بخواد با تو میتونم بکنم. از ترس حرفی نمیزدم که ارباب ادامه داد. شیرفهم شد. سرمو به نشونه مثبت تکون دادم که ارباب یه پاشو به زمین کوبید و با فریاد گفت نشنیدم. سرمو پایین انداختم و با صدای لرزونی گفتم بله ارباب. لحنشو آرومتر کرد. مراقب مهرداد باش. نذار زیاد ازت فاصله بگیره. به خونه و زندگی پایبندش کن. چشمی گفتم و ارباب آرامش گفت مرخصی. شب خیلی بدی بود و لحظات بدی رو گذرونده بودم. اصلا باورم نمیشد که من باشم که این روزا رو با این سن و سال کم تجربه کردم. اون شب بالاخره مهمونی تموم شد و سکوت مطلق عمارت رو فرا گرفته بود. انگار همه میدونستن که چه شب نحسیه و برای همین از اتاقشون بیرون نمی اومدن. اما مهرداد به خاطر حرف خان و تهدیداش به اتاق اومد. ولی حالش اصلا خوب نبود. با من که اصلا حرفی نمیزد و با خشم نگام میکرد. با اینکه بهم خیانت کرده بود و دستش برام دیگه رو شده بود. اما نگرانش بودم و هرچی که بود من بچه اونو تو شکم داشتم. ازش درباره حالش سوال کردم. اما چیزی نگفت و فقط روی تخت دراز کشید
و تو خودش مچاله شد. هوا هم حسابی سرد شده بود. لحاف فروش کشیدم، اما اونو به خاطر لجی که با من داشت کنار زد. منم دیگه تلاشی نکردم و آروم گرفتم خوابیدم. نیمه های شب با صدای هزیون گفتنش بیدار شدم. دستمو به پیشونیش زدم، دیدم تب شدیدی داره و از شدت تب بود که اینطور تو خواب هزیون میگفت. گلی رو خبر کردم تا تشت بیاره و پاشویش کنیم. خودمم با این حال بدی که داشتم از اتاق بیرون رفتم تا ظفرعلی رو خبر کنم که بره پی طبیب. ظفرعلی هم خبر حال ناخوش مهرداد و اول به گوش خان رسوند و بعد رفت پی طبیب. من و گلی هم سعی می‌کردیم پاشویش بدیم و تبش رو پایین بیاریم که یهو دیدم قمرتاج و خان هر دو نگران وارد اتاق شدن. قمرتاج با اینکه همه ماجرا و حتی خیانتش رو میدونست اما بازم خیلی نگرانش بود. به راستی که از مادر واقعیش دلسوزتر بود. محلقا تا اون لحظه سری به مهرداد نزده بود اصلا. قمرتاج از من خواست کنار برم و خودش شروع کرد به پاشویی دادن مهرداد. خان هم که همونطور داخل اتاق آروم و ساکت قدم برمی‌داشت، بعد از دقایقی ایستاد و گفت: یعنی یه دختر کلفت اونقدر ارزش داره که این خانزاده با این دبدبه و کبکبه به این روز بیفته؟ قمرتاج خانم لب باز کرد. چی بگم خان؟ مهرداد قدر خودش و زن و زندگیشو ندونست. خان که انگار یه دفعه متوجه حضور گلی تو اتاق شده بود، حرف قمرتاج خانومو قطع کرد و گلی رو فرستاد بیرون و بعد خودش روی مبل نشست و نفس عمیقی کشید و گفت: به ظفرعلی سپردم، فردا عاقد خبر کنه. باید زودتر این لکه ننگو پاک کنیم تا بیشتر از این شکم این دخترک کنیز بالا نیومده. با این حرف خان نفس توی سینم حبس شد. مگه قرار نبود عقدش نکنه؟ مگه نگفته بود یه فکر دیگه ای میکنم؟ پس حالا چی میگفت؟ حتما به خاطر حال خراب مهرداد بود که این تصمیمو گرفته بود. حال خوبی نداشتم و قلبم از شنیدن این حرف درد گرفته بود. قمرتاج خانومم که انگار ذهن منو خونده بود رو کرد به خان. اما من فکر میکردم قضیه عقد این دوتا با هم منتفی شده ارباب. خان لبخند تلخی زد. البته که اینطوره. تو فکر کردی من میذارم یه کنیز عروس این امارت بشه؟ من هرگز اجازه نمیدم مادر نواهام کنیز باشه. تو که بهتر از هر کسی میدونی قمرتاج. میدونی که اصالت چقدر برای من مهمه. قمرتاج خانم لبخندی زد و حرف خانو تایید کرد و با لحن مهربونی گفت: من همیشه به شما و تصمیماتتون اعتماد و ایمان داشتم خان. حتی وقتی سرم هوا آوردیدم میدونستم حکمتی داره و حکمتش هم این پسرای شاخ شمشادن که با پسرای نداشته خودم فرقی ندارن که اگه داشتن الان تو این لحظه اینجا نبودم. من غرق در حرفای قمرتاج بودم. اون با سیاست و با لحنی آروم سعی داشت خانو آروم کنه و قوت قلبش باشه. وگرنه چه کسی بود که ندونه که قمرتاج از اینکه سر شب اومده چه خودخوریایی نکرده و چشم دیدن محلقا رو نداره و حتی سایش رو هم با تیر میزنه. تو همین فکر را بودم که خان به قمرتاج نگاه کرد و گفت: خدا شما رو برای همه اهل امارت حفظ کنه خانم. قمرتاج لبخند شیرینی زد و تشکر کرد و گفت: خان، بالاخره با اون دختر میخواین چیکار کنی؟ صلاح رو در چه میبینید؟ هیچی. مشهدی علی میرزا رو میشناسی؟ همون پیرمردی که قدیما تو این امارت خدمت میکرد. میشناسم ارباب. همون که یه پسر لال داشت. درسته؟ خان لبهای خشکشو با زبونش تر کرد و گفت: آفرین، درسته. به ظفرعلی گفتم فردا مشهدی و پسرش رو با عاقد خبر کنن تا به صورت سوری پسرش با این دختر عقد کنه و تا اگر خبر به بیرون درس کرد و مردم ده شنیدن دهنشون بسته باشه تا بعد که بچهش به دنیا اومد در خفا به عقد واقعی پسر مشهدی در بیارمش. میخوام بچهش به پسر مشهدی نسبت داده بشه. قمرتاج خانم سکوت کرده بود و من از چهرش میخوندم که اصلا از این تصمیم خان خوشش نیومده، اما بازم با سیاست سعی داشت که خانو آروم کنه و به اون بفهمونه که باهاش موافقه. البته به ظاهر. منم با اینکه خوشحال بودم که بلقیس دیگه هووم نمیشه، اما از تصمیم خان شوکه شده بودم. کارش یه جور کلاهبرداری و شیر مالیدن بود. طبیب که اومد، قمرتاج و خان دیگه ادامه ندادن. طبیب تب مهرداد و اندازه گرفت و تشخیص این بود که شوک بهش وارد شده و سرما هم خورده و هر دوی اینا باعث شده که تبش شدید بشه و براش دارو تجویز کرد. قمرتاج خانم خودش دارو رو به مهرداد خوروند و نزدیکای صبح بود که تبش قطع شد. همه رفتن و منم با خیال آسوده تونستم بخوابم. صبح شده بود که با تکون خوردنای مهرداد از خواب پریدم و دیدم بیدار شده. دستی به پیشونیش کشیدم، تب نداشت و حالش بهتر شده بود، اما هنوزم ضعیف بود و کماکان با من قهر. به جای اینکه من با اون قهر باشم، اون از من رو گرفته بود.
اون روز ستاره اومد تا کمک حالم باشه تو نگهداری از مرداد. همینطور که داشتیم صبحونه می‌خوردیم و مردادم داشت کاسه سوپی که ستاره براش آورده بود و می‌خورد، حس کردم صدای فریاد و هیاهوی غیرعادی از حیاط عمارت میاد. رفتم پشت پنجره. حیاط عمارت شلوغ بود و هر خدمتکاری با چهره‌ای وحشت زده به طرف مطبخ می‌دوید. اضطراب گرفته بودم و دعا می‌کردم اتفاق بدی نیفتاده باشه. بدون اینکه حرفی به مرداد و ستاره بزنم، از اتاق بیرون رفتم و همون لحظه هم گلی دوون دوون به سمتم اومد و در حالی که نفس میزد گفت: خانم جان اونجا. مضطرب نگاش کردم و گفتم: چی شده گلی؟ حرف بزن، جون به سرم کردی. گلی نفسی تازه کرد و آب دهنش رو قورت داد و به طرف مطبخ اشاره کرد. خانم جان، اونجا نمیدونی چه خبره. همه اهل عمارت اونجا جمع شدن. حتی قمرتاج خانومم اونجاست. نفسم به شماره افتاده بود اما گلی ذلیل شده درست حرف نمیزد. با عصبانیت گفتم: حرف میزنی یا خودم زبونتو از حلقومت بکشم بیرون؟ گلی وحشت زده به هم نگاه کرد. بعد دستمو گرفت و به طرف مطبخ کشید. خانم جان، بیاین بریم، خودتون ببینید. من میترسم. با این حرف گلی وحشت بیشتری به دلم افتاد. رسیدیم جلوی مطبخ. اونجا هم همه‌ای برپا بود. تمام خدمه جمع شده بودن. پشت سر خدمه که بودم چیزی نمیدیدم. جمعیتو کنار زدم و رفتم جلو. کنار مطبخ درست جایی که بیشتر اتفاقات دیشب افتاده بود، بلقیس با یه پیت نفت به دست ایستاده بود و کبریت دستش بود. روی خودش نفت ریخته بود و اونقدر مقدارش زیاد بود که حتی زیر پاشم حسابی خیس شده بود و تمام فضای اونجا رو بوی نفت گرفته بود. منو که دید مستقیم به چشمام نگاه کرد. حتی از اون فاصله دورم میتونستم ببینم که نسبت به من پر از کینه و نفرته. قدمی به جلو برداشتم که فریاد زد: کسی قدمی بیاد جلو، کبریتو میکشم و خونم به گردنش میفته. ناگزیر به عقب برگشتم. هیچ کسی جرأت جلو رفتن نداشت. کلافه رو کردم به یکی از خدمی که کنارم بود و خواستم بگم چی شده که یهو خودش انگار سوالمو از تو چشمام خونده باشه با ترس و لرز گفت: خانم جان، این بلقیس موش مرده معلوم نیست چه خطایی کرده که خان دیشب اونو تو طویله انداخته. امروز هم به عفت دستور داده که بره از طویله بیرونش بیاره و دستی به سر و روش بکشه، چون از قراره برای کسی عقدش کنن. واسه همین داره این کولیگریا رو در میاره. اون یکی خادمه هم حرفش رو قطع کرد و گفت: درسته خانم جان، برای پسر لاله مشهدی علی میرزا. دیگه باقی ماجرا رو خودم میدونستم و دلم میخواست جلو برم و منصرفش کنم، اما میدونستم الان تو حالتیه که ممکنه اگه من جلو برم دیوونه بازی در بیاره و بلای سر خودش بیاره. واسه همین منم مثل بقیه فقط همون گوشه ایستاده بودم و دعا میکردم بلای سر خودش نیاره که همون موقع خان از راه رسید و با عصبانیت فریاد زد: این چه مرکه‌ای که راه انداختی ضعیفه؟ صدای ارباب اونقدر با ابهت و پرنفوذ بود که فکر میکردم الانه که بلقیس کبریت و پیت نفت رو رها کنه، اما اون انگار تصمیمش رو گرفته بود. با دیدن خان و مراد که به سمتش قدم برمی داشتن، کبریتو کشید به تن خیس از نفتش و تو یه لحظه کوتاه و یه چشم بر هم زدن جلوی چشم من و همه اهل عمارت خودشو با آتیش کشید. باورم نمیشد. از شدت وحشت خودمو خیس کرده بودم و بدتر از همه این که میدونستم ارباب همه اینا رو از چشم من میبینه، اما من بیگناه بودم. من فقط شاهد حرفای عاشقانه شوهرم با اون بودم. من فقط میخواستم زندگیمو نجات بدم. نمیخواستم خونی ریخته بشه. با این کارش قدم به سمتش حمله ور شدن و هر کدوم به نحوی سعی میکردن خاموشش کنن. اون لحظه سخت‌ترین لحظه زندگیم بود. دلم برای بلقیس میسوخت و برای بچه‌ای که توی شکم داشت. خان مات و مبهوت به این صحنه نگاه میکرد. قمرتاجم هم پای خدم سعی در خاموش کردن آتیش داشت. همه اهل عمارت اونجا بودن و به راستی قیامتی به پا شده بود. توی همون لحظات خان فریاد زد و قمرتاج خانومو صدا زد و بهش دستور داد تا منو که مثل مجسمه اونجا ایستاده بودم به اتاقم ببره. با کمک قمرتاج آروم آروم قدم برمی داشتم. حتی توان حرکتم نداشتم. محلقه هم خودش رو رسونده بود و مثل همه وحشت زده بود. تو مسیر اتاقم مرداد رو هم دیدم که با کمک ستاره به حیاط اومده بود و وحشت زده به سمت مطبخ میرفت. وارد اتاق که شدیم خجالت زده از گلی خواستم کمکم کنه تا لباسامو عوض کنم. بعدش روی تخت نشستم و زدم زیر گریه‌ای که قطع شدنی نبود. قمرتاج خانوم وقتی حال روزمو دید سرمو تو بغلش گرفت و من چقدر به اون آغوش و اون اشک ریختن نیاز داشتم. عجیب بوی مادرم رو داورو میداد.
بعد از اینکه صبور شدم، اشکامو بوشه 4 قدم پاک کردم و به چشمای مهربون قمرتاج زل زدم و گفتم به خدا من نمیخواستم اون اتفاقی براش بیفته. به خدا من تقصیری نداشتم. و دوباره چشمام از اشک تر شدن. قمرتاج با مهربونی که مختص خودش بود گفت دختر عزیزم، هیچ کسی تو رو مقصر نمیدونه. اما خان منو میکشه. بازم لبخند زد. بازم مهربون شد و ته دلمو قرص کرد و گفت خان با من، تو نگران چیزی نباش. تو به فکر بچه‌ای توی شکمت باش. هنوز حرفش تموم نشده بود که در اتاقم به صدا در اومد و چند لحظه بعد خان تو آستونه در نمایان شد. قلبم از حرکت ایستاد. تا چند ثانیه قبل فکر می‌کردم که قمرتاج باهاش صحبت میکنه و همه چیز درست میشه. اما خان حتی مهلت نداده بود زمان بگذره. سری به اتاقم اومده بود و حتما قصد داشت شماتتم کنه. وارد شد و بعد از کمی سکوت با لحن آرومی گفت خدمه نجاتش دادن، اما حالش وخیمه و طبیب خبر کردیم. نفس آسوده‌ای کشیدم از اینکه حداقل زنده است. قمرتاج خانم به خودش جرأت داد و لب باز کرد. خان، امیدی بهش هست؟ خان نفسی کشید. نمیدونم زنده میمونه یا نه. حالش زیاد خوب نیست. اما من برای خبر دادن حال اون کلفت‌زاده نیومدم اینجا. اومدم چند کلامی با مروارید حرف بزنم. با نگاهی نگران به چشمای خان زل زدم و خان گفت اون کلفت میخواد با تو صحبت کنه و احتمالم میدم که چه چیزی میخواد بگه. چون قبل از تو با من حرف زده. حالش خوش نیست. اما چیزایی رو که لازم بوده با من در میون گذاشته. برای همین من اومدم قبلش یه چیزی رو بهت بگم و برم. سکوتو جایز ندونستم و گفتم بفرمایید درباب. پسرم حال خوشی نداره و متاسفانه دل در گروی محبتی نادرست گذاشته که خودت هم میدونی راهی که انتخاب کرده راه موافق من نبوده. من به شدت از اون ناراحتم و به شدت هم کارش رو عیب میدونم. اما اون دختر قسم خورده که صیغه مهرداد بوده. از تو هم میخوام اونا رو ببخشی و با آرامش دادن به پسرم اونو به زندگی برگردونی. از حرفای خان سر در نمی آوردم. فکر میکردم الان همه چیزو از چشم من میبینه. اما اینطور نبود. اون با لحن آرومی داشت با من صحبت میکرد. با لحنی که انگار منو مقصر نمیدونست. نمیدونم بلقیس بهش چی گفته بود که خان اینقدر عوض شده بود. تو خیالاتم غرق بودم که خان ادامه داد. بلقیس موندنی نیست و من تا اینجایی که در توانم بود سعی کردم کسی متوجه نشه که اون با پسرم بوده. باقی کلفت نوکرا هم فکر میکنن در خدمت به زلیخا کوتاهی کرد. منم به خاطر این کوتاهیش در خدمت به عروسم قرار بوده اونو به عقد پسر لاله مشهد علی میرزا در بیارم. واسه همینم خودش آتیش زده. پس تو هم این ماجرا رو همینجا خاک و فراموش کن و به پسرم و زندگی تو فرزندی که تو راه داری برس. در حال حاضر سلامت وارث این خاندان از هر چیزی برای من مهمتره. الانم دستور دادم مرداد به اتاق مادرش برن تا آروم بشه. تو هم برو ببین اون کنیز چه کار واجبی با تو داره. حالش خوب نیست و ممکنه دیگه فرصتی نباشه تا با تو حرف بزنه. چشمی گفتم و از جام بلند شدم و خواستم برم بیرون که خان به قمرتاج اشاره کرد همراهیم کنه. تو دلم غوغا به پا بود. به اتاق که رسیدیم طبیب هنوز بالای سرش بود. هنوز چهره بلقیس رو ندیده بودم. میترسیدم که اوضاعش اونقدر خراب باشه که نتونم تحمل کنم. اما سعی کردم قوی باشم و خودم رو آروم کنم. نزدیک رفتم و بلقیس رو تو جاش دیدم. با دیدنش جا خوردم و باورم نمیشد این زن نیمه جون سوخته همون بلقیسی باشه که شوهرم رو هوایی کرده و از شنگم در آورده. حرفای خان تو سرم میچرخیدن که میگفت ببخشمش. پس اونم حتما چون این حال زارش رو دیده بود و دلش براش سوخته بود این درخواستو از من داشت و اصلا به خاطر همین حال زارش قبول کرده بود من بیام به دیدنش تا حرفاشو بشنوم. بلقیس نیمه جون که منو دید بریده از طبیب خواست ما رو تنها بذاره. طبیب با اکراه ما رو تنها گذاشت و نمیدونستم که اون لحظه من چه کاری باید براش انجام بدم یا حتی چه حرفی بزنم. فقط به سوختگیاش خیره شده بودم و عذاب وجدان داشتم. و دروغ چرا؟ دلم خیلی براش میسوخت. بعد از چند لحظه سکوت به زور لب باز کرد و گفت خانم جان، به خانم گفتم تو رو خدا منو حلال کنید. نمیخواستم هووی شما بشم. مرداد خان خیلی دور و برم بود. خیلی ابراز علاقه میکرد و میگفت چون شما آبستن نمیشید قراره دوباره ازدواج کنه. منم چون اینا رو میشنیدم و میدونستم که قراره تجدید فراش کنه به خاطر شرایطی که داشتم موقعیت خوب دیدم و قبول کردم کنارش باشم. به خدا ما صیغه بودیم. یه روز رفتیم پیش مولا علی و در خفا صیغه خوندیم. من اصلا نمیخواستم اینجوری بشه. و بعد سکوت کرد و به حقیق و سرفه افتاد. اما باز ادامه داد و گفت
ولی من باید یه چیز دیگر رو هم بهتون بگم خانم. نمیخوام با عذاب وجدان بمیرم. خانم جان، من خودم آتیش زدم چون عذاب وجدان داشتم. من نمیخواستم زن پسر مشهدی بشم و بچه‌ای که واسه اون نبود و بهش نسبت بدم. از این حرفاش واقعا دلم براش سوخت. اون داشت تاوان یه شب هوسبازی شوهر منو پس میداد و هر لحظه عذاب وجدان منو بیشتر میکرد که با جمله‌ای که گفت منو حسابی شوکه کرد. خانم جان، شما مقصر مرگ من نیستید. نمیخواستم با گناه زندگی کنم. نمیخواستم آبروی کسی ریخته بشه. حلالم کنید. من شوهر شما رو ندزدیدم. من فقط میخواستم برای فرزندم پدر پیدا کنم. با شنیدن این حرف از زبون بلقیس یه لحظه شوکه نگاش کردم و چشمم از تعجب زیاد انگار از حدقه زده بود بیرون. قمرتاج خانومم دست کمی از من نداشت. بلقیس سعی کرد از جاش بلند بشه، اما حتی توان این کارو هم نداشت. حقق میکرد و میگفت خانم جان، حلالم کنید. شوهر شما بیگناهه. وقتی دیدم دور و بر من میچرخه و میخواد مجددا ازدواج کنه، موقعیت خوب دیدم تا فرزندمو به اون نسبت بدم. مهرداد خان گناهی نکرده. ما محرم بودیم. تمام گناه این کارا برای منه. اصلا من مقصرم. اما وقتی خان گفت که باید زن پسر مشهدی بشم، فهمیدم که کارم خیلی اشتباهه. فهمیدم هر لحظه بیشتر دارم در گناه غرق میشم. اول زندگی مهردادو خراب کردم. حالا هم نوبت پسر مشهدی علی بود. خانم جان، حلالم کنید. شوهرتونم برای اینکه فقط یه شب کنار من بود حلال کنید. مغزم در حال انفجار بود. این زن چقدر وقیح بود. پس هم میخواست وارد زندگی من بشه و خونه خرابم کنه، هم بچهش اصلا از مهرداد نبود و میخواست اونو به شوهر من نسبت بده و حالا هم دچار عذاب وجدان شده بود و خودش آتیش زده بود و حالا که دیگه کار از کار گذشته بود داشت حقیقتو به من میگفت. یکم بهش مشکوک شده بودم. کمی هضم حرفاش برام سخت بود، اما با دست اشاره کرد تا قرآنی که روی تاقچه بود و براش بیاریم. قمرتاج خانم خودش بلند شد و قرآنو براش آورد. دستای بیجونش رو روی قرآن گذاشت و قسم خورد که تمام اون چیزایی که گفته همه حقیقت بوده. از این همه وقاحت و کثافت داشت حالم به هم میخورد. دیگه حتی دلم براشم نمیسوخت. درسته که مهرداد کارش زشت بود، اما این زنم از مهرداد پلیدتر بود و بی‌انصافتر. قمرتاج خانم که تو تمام این مدت در سکوت و بهت به سر میبرد، همونجا نشسته بود و به بلقیس سر زده بود. حالا میفهمیدم که چرا خان ازش خواست همراه هم باشه. اون حتی اینجا هم به فکر پسر خودش بود و میخواست شاهد جمع کنه. کلافه اومدم از اتاق برم بیرون، اما هنوز پامو بیرون نذاشته بودم که بلقیس گفت خانم جان، خانم من زلیخا خانم رو هم حلال کنید. با این حرفش با شتاب برگشتم به طرفش و روی زمین نشستم و دیگه طاقت نیاوردم و سرش فریاد زدم. منظورت چیه؟ چرا با اعصاب من بازی میکنی؟ چرا همه ی حرفاتو یه جا نمیزنی؟ به زلیخا چه دخلی داشت؟ با حقیق گفت بانو تقصیری ندارن، فقط کاش به شما حسادت نمی‌کردن و با بدگویی از شما نفت روی آتیش من نمی‌ریختن. دیگه کلافه شده بودم. مطمئن بودم داره یه چیزی رو پنهون میکنه. شایدم قصد تبرئه کردن خودشو داره. خواستم باز حرف بزنم که به سرفه افتاد. من و قمرتاجم ترسیدیم و بلافاصله طبیب و صدا زدیم تا بیاد داخل. اما هنوز طبیب نرسیده بود بالای سرش، بلقیس جلوی چشمای من تموم کرد و شوک بزرگی از این اتفاق به من وارد شد و من از شدت ترس و فشار روحی از حال رفتم. با صدای نگران قمرتاج چشمامو باز کردم. خدا رو شکر دخترم، خدا رو شکر که حالت خوبه. لبخندی زدم و کم کم تمام وقایع به یادم اومد. اشک گوشه چشمم جمع شد و هرچی تلاش میکردم نذارم بریزه موفق نشدم. آروم آروم اشک ریختم. قمرتاج که با دیدن اشکای من حالا نگرانی جاشو به خوشحالی چند لحظه پیشش داده بود، اخماشو در هم کرد. تصدقت بشم دخترم. گریه برای چی؟ هم خودت سالمی، هم طفل تو شکمت. حال شوهرتم خوبه و پیش محلقاست. چیزی نگفتم و اشکامو پاک کردم و لبخندی تصنعی به قمرتاج زدم تا آرامش بگیره. و دلم میخواست کلی سوال ازش بپرسم، اما خیلی ضعف داشتم. خواستم لب باز کنم و طلب غذا کنم که در باز شد و گوهرتاج خواهر شوهر ناتنیم با یک کاسه آش ساده که بوش عقل و هوش از سرم برده بود وارد شد. درسته که از خانواده‌ام دور بودم، اما اینجا هم کسایی رو داشتم که مراقبم باشن. قمرتاج و دختراش عین مادر و خواهرم میموندن. گوهرتاج خودش آشو به خوردم داد و منم از اینکه خبر سلامتی فرزندی که به شکم داشتم و میشنیدم، اما حالا که خیالم راحت شده بود که خودم و فرزندم سالمیم
دلم میخواست استراحت کنم. اما احساس میکردم قمرتاش خانم میخواد چیزی بهم بگه. تا خواستم بپرسم که حرفی داره یا نه، دیدم شروع کرد به حرف زدن. میگم دخترم، اون حرف آخر بلقیس راجع به زلیخا رو من به خان نگفتم. چون الان زلیخا آبستنه و خانم که حسابی عصبانی. ترسیدم برای طفل معصومش اتفاقی بیفته. اما اگه هر زمان خودت صلاح دونستی و خواستی که بخوام بگی، اینو بدون که من به عنوان شاهد کنارتم. از این حرف قمرتاج خانوم نفس راحتی کشیدم و خیالم بابت حضورش راحت شد. اون شب قمرتاج خانوم تو اتاق من موند. مهردادم که اوضاع روحیش خوب نبود به دستور خان تو اتاق محلقا به سر می‌برد، بلکه یکم آرامش پیدا کنه و مادرش هم مراقبش باشه. اوضاع عمارت اما حسابی به هم ریخته بود. خان به پیشکاراش دستور داده بود که بلقیس رو بی سر و صدا خاک کنن و همینطور دستور داده بود که هیچ احدی حق نداره راجع به بلقیس و اتفاقاتی که افتاده بود داخل عمارت صحبت کنه و یا خبری به بیرون درز بشه. چند روزی از این جریانات میگذشت و عمارت کم کم داشت به آرامش میرسید. کسی هم دیگه راجع به اون موضوع حرف نمیزد. مهرداد اما همچنان پیش مادرش بود و طبیب گفته بود چون ضربه روحی بدی خورده نباید تنها بمونه و باید مراقبش باشیم. منم حال زیاد خوشی نداشتم و به خاطر دیدن اون اتفاقا میترسیدم که بچه‌مو از دست بدم. تنها همدم من تو اون روزای سرد قمرتاج و دختراش بودن. طبیبم امر کرده بود که چون مهرداد ضربه روحی شدیدی خورده نباید تنهاش گذاشت و من چقدر دلم از این حرفا میگرفت. یعنی ارزش یک الفت هرزه از منی که دختر خان بودم برای شوهرم بیشتر بود که از مرگ اون اینجور ماتم گرفته بود. یعنی اینقدر عاشقش بود. هر چقدر سعی می‌کردم به این چیزا فکر نکنم نمیتونستم. تنفرم روز به روز از مردی که اسم شوهر رو برام یدک می‌کشید بیشتر و بیشتر می‌شد و من تنها به خاطر طفل توی شکمم بود که تحمل می‌کردم. وگرنه هیچ دلخوشی از این عمارت و این خاندان نداشتم. از خانواده‌ام هم هیچ خبری نداشتم و میدونستم سخت مشغول تدارکات عروسی برادرمه و حتی خبر ندارن که دختر بیچاره‌شون تو این عمارت چه بلاهایی که داره به سرش میاد. تنها چیزی که اون روزا میخواستم این بود که زودتر جشن برگزار بشه و من به عمارت پدریم برم و چند روزی از این عمارت منحوس دور بمونم. کم کم به روزای زایمان زلیخا هم نزدیک میشدیم. منم حال روزم روز به روز بدتر میشد و روز به روز ضعیفتر میشدم. یه روز که گوهرتاش کنارم بود و داشت برام شاهنامه میخوند تا سرگرم بشم، از داخل حیاط صدای شیون بانو رو شنیدم. گوهرتاش سراسیمه از اتاق بیرون رفت. منم با شنیدن این صدا حسابی به دلم آشوب افتاده بود. انگار مشکلات و حوادث این عمارت تمومی نداشتن. چند دقیقه طول کشید تا بالاخره برگشت، اما رنگش حسابی پریده بود. ازش خواستم به هم بگه چه اتفاقی افتاده، اما قبول نمی‌کرد. ولی اونقدر اصرار کردم تا بالاخره راضی شد حرف بزنه. گویا بانو شب بچه رو شیر داده و خوابونده و صبح که بیدار شده دیده بچه همونطور که خوابیده بوده از دهنش کف اومده بیرون. هر چقدر بچه رو تکون میده از بچه صدایی در نمیاد. طبیبم معاینش کرده متوجه نشده بوده که دلیلش چیه، اما حد زده که بچه مسموم شده باشه. اما آخه مروارید، بچه یه شیرخواره 1 ماهه که تمام غذاش شیره، چطور ممکنه مسموم شده باشه؟ جوابی نداشتم که بدم، اما دلم برای بانو کباب شده بود. بعد از مدت‌ها صاحب پسری شده بود، اونم اینطور از دست داده بود. اون روزها به من اجازه نمیدادن که به بانو سر بزنم، اما من از اون فاصله هم غم و اندوهی که اون حس می‌کرد و حس می‌کردم. آخه هرچی که بود منم مادر بودم و فرزندی تو شکم داشتم و میتونستم احساس کنم که چه دردی رو تحمل میکنه. روزای پر از غم عمارت شروع شده بود. بانو بی نهایت بیقراری میکرد. منم بعد از کلی خواهش و التماس اجازه پیدا کرده بودم گاهی به دیدنش برم و سعی میکردم آرومش کنم. اما از این شرایط بدتر زخم زبونای محلقا به بانو بود که دائم بهش نیش میزد و میگفت بعد از عمری یه پسر برامون زاییدی که اسم این خاندان رو زنده نگه داره، اما مراقبش نبودی و چش خورد و مرد. این حرفای محلقا مثل نمکی بود که روی زخم بانو پاشیده میشد. منم دیگه سعی میکردم کمتر از اتاقم بیرون بیام و کمتر زنمو رو ببینم، چون با دیدنش دلم آشوب میشد. مهرداد حالش رو به بهبودی بود و به دستور خان به اتاق خودمون برگشته بود، اما محلقا و دختراش 4 چشمی از دور مراقبش بودن. تا تو اتاق بود کسی کاری به کارش نداشت، ولی به محض اینکه از اتاق بیرون میرفت مادر و خواهرش حتی کلفت‌های عمارتم دورا دور ازش مراقبت میکردن.
با منم اصلا ابدا هم کلام نمیشد. با اینکه خان و قمرتاش به من سپرده بودن که هواشو داشته باشم و به زندگی برش گردونم، اما من هرچی بیشتر تلاش میکردم اون بیشتر از من فاصله میگرفت. حتی برای کارهای روزانه‌شم با من حرف نمیزد. فقط یکی دو بار به چشمام با خش سر زده بود و زمزمه‌وار گفته بود که منو مقصر مرگ بلقیس میدونه. بالاخره توی یکی از همون روزای سرد زمستون غمبار عمارت زلیخا فارغ شد و فرزند دختری به دنیا آورد. محلقا هم چپ و راست میرفت و نیش و کنایه میزد و میگفت من میدونم نفرینمون کردن که این همه مصیبت به سرمون میاد. یا مدام غر میزد عمارت دچار نحسی شده. من نمیدونم چه ظلمی به درگاه خدا کرده بودم که 3 عروس دخترزا تو کاسم گذاشته، در صورتی که هنوز من زایمان نکرده بودم. و چقدر دلم میشکست که فکر میکرد به دنیا اومدن دختر یعنی مصیبت. البته همه این حرفا رو من از گلی میشنیدم، وگرنه من خیلی از اتاقم بیرون نمیرفتم. از گلی شنیده بودم زلیخا بچه‌شو نمیخواست و روزای اول بهش شیر نمیداد، اما با اومدن مادرش به عمارت و کلی خواهش و تمنا راضی شده بود به طفل معصوم شیر بده. اما ظاهرا اصلا دوستش نداشت. حتی میگفتن در برابر گریه‌های بچه برای گرسنگی هم بی‌تفاوته و فقط به فکر اینه که دوباره آبستن بشه تا این بار بتونه پسری بزاد. محتاج میگفت اگه خواهشای مادرش نباشه بچه رو شیر نمیده و مهری از بچه به دل نداره و فقط شبانه روز اشک میریزه و سر هر چیز کوچیکی با خسرو بحث و دعوا را میندازه. یادم تو همون روزا بود که قاصدی از طرف عمارت پدرم اومد و ما رو برای عروسی دعوت کرد. عروسی برادر بزرگم رستم بود و توی اون روزای غمبار این بهترین خبری بود که میتونستم بشنوم. قرار شد همگی، البته من با اجازه طبیب، بعد از معاینه راهی عمارت پدرم بشیم. بانو رو به خاطر شرایطش به زور راضی کردم که با همون بیاد. اما زلیخا نیومد و همراه مادرش به منزل پدریشون تو شهر رفت. ولی خان اجازه نداد خسرو اونو همراهی کنه و گفت باید به عروسی رستم بیاد. هرچند عروسی رستم بهونه بود. تنها قصدش این بود که لیلی به لالای اون زن گذاشته نشه و زن و شوهر رو از هم دور کنه تا یه جورایی زلیخا رو به خاطر رفتاراش تنبیه کنه. بالاخره روز رفتن فرا رسید. در طول مسیر شیرین اومده بود و توی درشکه‌ای که من سوارش بودم نشسته بود و با من حرف میزد و خوشحال بود. از خوشحالیش خوشحال بودم، اما دلم برای سهن میسوخت که محبوبش مهر اونو در دل نداره و فکر و دلش جای دیگه است. با ورودم به عمارت پدریم آرامش به تنم برگشت. روز اولی که رسیده بودیم اصلا به هیچ کس، حتی قمرتاش خانومم، کاری نداشتم و فقط کنار مادرم و خواهر کوچیکم ایران دخت بودم. مادرم هم برام از عروسمون حرف میزد و از خانواده خوبش، از پدرش که ارباب یکی از آبادی اطراف بود و بسیار مرد خوش اسم و رسمی بود. اینطور که مادرم میگفت خود رستم هم یک دل نه 100 دل عاشق اون دختر که اسمش ثریا بود شده بود و من تعجب میکردم که رستم که چند سالی فرنگ بوده اون دختر رو کجا دیده. که مادرم با شوق گفت وقتی با پدرت به فکر ازدواج رستم افتادیم کلی دختر براش در نظر گرفتم. همگی هم دخترای خان و رجال سیاسی که پدرت باهاشون دوست بود. اما پدرت دختر رجال سیاسی رو از لیستمون خط زد و معتقد بود که بهتر ازدواج پسرش با سیاست قاطی نشه. خلاصه بین همه رسیدیم به پدر ثریا، رشید خان. هم آدم درست و صلحجوییه و هم مثل پدرت از دعوا و زورگویی فراری. آخه میدونی مادر، برامون خیلی مهم بود که مادر اولین نومون که وارث این آبادیه دختری از خانواده خوب و اصل و نسبدار و همینطور مهربون باشه. وقتی ثریا رو به رستم پیشنهاد دادیم رستم بیکار نشست. خودش چند روزی به صورت ناشناس به اون آبادی رفت تا دختر خانو ببینه. 1 هفته تموم میرفت و میومد تا بالاخره ثریا همراه خواهراش به دشت رفتن و همونجا بود که دیدش و یک دل نه 100 دل عاشقش شد. الهی مادر به قربونش بره که سلیقش با من یکی بود. ثریا هم واقعا دختر زیبا و قشنگیه. از حق نگذریم اخلاقش هم مثل صورتش زیباست. خود منم ثریا رو قبلا تو مهمونی‌ها دیده بودم. دختر زیبایی بود و همینطور بسیار با شرم و حیا. از حرفای مادرم هم غرق لذت می شدم هم خندم گرفته بود. هیچ وقت فکر نمی کردم رستم پسری باشه که قبل از پیشکشی فرستادم برای خواستگاری از دختری اونو دید بزنه. اصلا به شخصیتش نمیخورد و همینطور کمی هم دلم گرفته بود از اینکه بین ازدواج من و برادرم چقدر تفاوت بود و چقدر پدرم برای ازدواج برادرم وسواس به خرج میداد و مادرم حسابی مشورت میکرد و با هم تصمیم گیری میکردن.
اما واسه من که شده بود خیلی راحت قبول کرد که من به اون خانواده برم و به هیچ کس اجازه دخالت تو این موضوع رو نداد و وقتی هم که مشکلاتمو تا حدی دید نتونست کاری کنه. البته اینو هم میدونستم که قضیه من فرق داره و من معامله شده بودم و به حال برادرم غبطه خوردم که چقدر خوشبخت بود و مثل من قربونی بدهکاریای پدرم به فرهاد خان نشده بود. توی اون روزایی که عروسی برپا بود برادر مهربونم سهند سعی میکرد مدام جلوی چشم شیرین باشه تا اگه کاری داشت براش انجام بده، اما شیرین هیچ توجهی به اون نداشت و حواسش جای دیگه بود. ثریا همسر رستم دقیقاً همسن من بود و از همون بعد به ورود به عمارت من خیلی ازش خوشم اومد و سعی میکردم با اون بیشتر هم کلام بشم تا تو خانواده‌مون احساس غریبی نکنه. ثریا دختر فوق‌العاده مهربون و جذابی بود و از اینکه تونسته بود از همون ابتدا دل خانواده منو به دست بیاره واقعاً خوشحال بودم. اما میون اون خوشحالی یه نگرانی بزرگ داشتم. اونم رفتار مهرداد بود که با همه سرد برخورد میکرد و اکثر مواقع از جمع فاصله میگرفت و تو خودش فرو میرفت، طوری که تمام برادرام حداقل یه بار از من دلیل رفتار و بی‌حوصلگی مهردادو پرسیده بودن و من هیچ جوابی نداشتم که بهشون بدم. اگرم میخواستم حقیقتو بگم بیشک دعوا و شری بین دو خانواده به وجود میومد. اون 7 روز عروسی به سرعت برق و باد گذشت و ما دوباره به عمارت غمبار فرهاد خان برگشتیم. خسرو هم باز سعی میکرد دور و برم باشه و با نبود زلیخا انگار شجاعتش برای این کار بیشتر شده بود. مهردادم که روز به روز افسرده تر میشد، طوری که دیگه منم واقعا براش نگران بودم. آخه ساعتها یه گوشه میشست و به یه نقطه خیره میشد و حتی حرف نمیزد، پلکم نمیزد. اصلا انگار تو این دنیا نبود. زمانایی هم که تو اتاق بود کلامی با من حرف نمیزد، حتی جواب سلامم رو هم نمیداد. باورم نمیشد اینقدر ازم متنفر باشه. اما دیگه منم نسبت به اون بی‌تفاوت شده بودم. مثل 2 تا غریبه با هم رفتار میکردیم. میدونستم که دوست نداره تو اتاق پیش من باشه و فقط به اجبار پدرش بود که مونده بود. روزها از پی هم میگذشت و کماکان توی عمارت جو سنگینی برپا بود تا بالاخره سر و کله خواستگار پیدا شد. خواستگار برای گوهرتاج، پسری که از رجال سیاسی بود که با فرهاد خان مراوده داشت. خانواده محترمی بودن و وضع مالی خیلی خوبی داشتن. گوهرتاج هم دختر خیلی خوبی بود. کارای عروسیشون خیلی سریع انجام شد و در عرض 2 هفته عقد و عروسی برپا شد و چون داماد به خاطر شغلش باید برای سرکشی به یکی از شهرهای مرزی میرفت، عجلشون بیشتر بود و میخواستن زودتر این عروسی سر بگیره. این میون اما زنم و محلقا از شدت حسادت داشت دق میکرد. برای عروسی گوهرتاج خانواده‌ام اومده بودن و 1 هفته ای رو مهمون عمارت فرهاد خان بودن. بعد از اتمام مراسمات عروسی، زمانی که خانواده‌ام قصد رفتن کردن، حال عجیبی داشتم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.